خوب، بیننده عزیز و گرامی دقتید. شکل برنامه و صدا به کدام شکل هستن که انشاءالله برنامه رو شروع کنیم و اگر از مشکلاتی که امکانی وجود داشته باشد آگاه باشیم و در رفت برنامه به خلل مواجه نگردیم انشاءالله. خوب، فعلا در یوتیوب هست، در یعنی که بله در فیسبوک هم رفت. خوب، میتوانید انشاءالله در فیسبوک برادران و خواهران بیننده که خواهد برنامه را تماشا کند در فیسبوک هم یعنی برنامه را میتواند که ببینه. ما تمام راه هایی که به خاطر یعنی که بیننده که مشکل میتواند براش باشد همه راه ها را استفاده میبریم تا اینکه برنامه ما را بتوانند تماشا کرده. بله خوب، امیدوارم که انشاءالله با شکل خوب در یوتیوب و در فیسبوک برنامه رفته ایستاده است. مشکل در صدا، در صورت، در شکلی نشری برنامه انشاءالله که وجود ندارد. تنها و تنها انشاءالله که ما به شروع کردن برنامه که انشاءالله برنامه را شروع میکنیم. بخیر از هر کشوری که در هر کشوری که قرار دارد نویسید تو بدونیم که به کدام شکل شما برنامه را دیده ایستاده. خوب، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بیننده عزیز و گرامی، خدا را شکر میگوییم که امروز هم در خدمت شما عزیزانی بیننده قرار داریم و خدا کند در طول این ساعتی که در خدمت شما قرار داریم توانسته باشیم ناگفته ها و حالت و وضعیت هایی که ملت و مردم را برای آگاه نمودنش توانیم کار انجام دهیم انشاءالله که در این برنامه خدا خواهد خدمت شما قرار خواهیم داد. بیننده عزیز و گرامی، همه آن چیزی که تا امروز برنامه ها کردیم، گفتیم، آشکار نمودن جنایت های مخانداران رحمانو، این کار خود و مبارزه های سیاسی ما که از نگاه حرکتی آن هم بخش دیگری از مبارزات سالم و مسلم ماست. و فردا حرکت اصلاحات خواهان انشاءالله که یک ساله می شود و البته ما دیروز جلسه اعضا و شورای سیاسی دستگاه اجرایی انجام شد و امیدوارم که فردا انشاءالله گزارش سالانه ما فردا انشاءالله که نشر می شود. البته ما توسط نواری آماده نکردیم، توسط نوشتن در سامانه اصلاحات خواهان و در فیسبوک انشاءالله که نشر میگردد. البته من فعلا دیگر نمیخوام که از برنامه‌ای که داریم و گذاشتیم چون برنامه خیلی مهم هست در دیگر مسائل صحبت کنیم، ولی الحمدلله که خوب خداوند ما را به یک سالگی هم رساند و حرکت اصلاحات خواهان با همه وضعیت و حالاتی که در دنیا میگذرد فردا یک ساله کامل و یک ساله پره می شود و چی کارهای ما انجام دادیم انشاءالله که در گزارش سالانه ما انشاءالله که اگر خواسته باشید میخوانید در تلگرام بچه ها میگذارانش و در سایت و در فیسبوک انشاءالله که هست. هر کسی که میخواهد چیز
از وضعیت و حالت ما آگاه باشد، انشاءالله که از اون گزارش یعنی که آگاه خواهد شد. برنامه امروز منبر مهاجر شماره 423. در آغاز میگویم برنامه ما امروز زیاد طولانی نیست، زیاد روی دلیل و فکت ها تمرکز میکنیم. اگر صحبتی باشد از برادران و خواهران صحبت میکنن، یعنی تا حدود 2 ساعت انشاءالله که برنامه ما ادامه میتیم. اگر دیدیم که خوب اون چیزی که ما گفتیم با پایان رسید، مهم برنامه صحبت ما با مردم، برنامه منبر مهاجر با همین به اتمام میرسد. من خاطر منتظر صحبت هر کسی که میخواهد صحبت کند، پس از انجام صحبت من انشاءالله که آماده باشد. عنوان برنامه را گذاشتیم مارشروفکای رحمانی یا اسراف بیوجت برای نمایشی دروغین و نادرکار، که البته در اعلان برنامه همه شما این را دیدید. امروز بیننده عزیز گرامی میخواهیم که برای یک پدیده صحبت کنیم که اون پدیده سالهای دراز است که در تاجیکستان به رسمی یک اداره‌کنی دولت تبدیل شده. مارشروفکا، راهپیمایی مجبوری، نمایش‌های پرشکوه، همین خیل یعنی که شورابینی های سطح بلند باشد، همین خیل رقص باشد، همین خیل سرود باشد، خیلی که رحمانوف میگه، و خراجات های بزرگ برای یک روزی تبلیغاتی، برای یک روز 2 ماه 3 ماه، یعنی که شهروند تاجیکستان، استودنت ها، دانشجویان برای یک روز کیف رحمانوف، یعنی که باید که ماها تلاش کنند، درس نروند، استراحت تابستانشان یعنی که خراب میکنند. خب دیگر این یک مسئله است که تمام ملت و مردم از آنها آگاهی دارند. حکومت و رژیم رحمانوف میگه که این همه چی است برای جشن استقلال، برای بالا بردن حسی وطن دوستی و نشان دادن دستاوردهای دولت است. دستاوردهای دولت رحمانوف میخواهد که با تراتتم تمام 4 تا تانک شکستگی و سعادت بیچاره گشنه افقاد نخوردگی که автомат با زور برداشته است و همون گویا که یعنی که وطن دوستی را در مردم یعنی که ایجاد میکند. در دستش автомат به پاترون میبروننش، شگرد میکنه میروه، 1000 بار اوچه مردگی رحمانوف اخارت میکنه، استودنتش همین خیل همه با همین وضعیت. یعنی این نمایش ها واقعا اگر اهمیت بدیم با زندگی مردم چی فایده میتین؟ این نمایشی که میکنی، این یعنی که مثلا همین مارشروفکایی که میگذرونن روزی استقلالات به این شکل گذروندن برای مردم چی فایده داره؟ یعنی که ما میتونیم که خیلی که بعضی برادران و خواهران میگن ما از این چی فایده میتونیم گرفت؟ آیا میتونیم فکر کنیم که بعد انجام مارشروفکا یک مکتب گرم میشه و یا بیمارستان صاحب دارو میشه و صاحب کت میشه و صاحب یعنی که تجهیزات طبی میشه، یا اینکه دهه‌ای که خوب دوردست است از کشور صاحب آبی نوشوکی می شود، یا اینکه در اطراف دوشنبه حتی در دوشنبه کوچه‌ای هستند که تماما آب ندارن. آیا با همین جشنی که تو میگیری یعنی که مهاجر به وطن برمیگردد و صاحب جای کار می شود، وقتی تو همین پرت هم میگذرونی، آیا فکر میکنی که یکان مهاجر به وطن سبب برگشتنش می شود؟ جواب روشن است، جواب معلوم است، جواب آشکار است، جواب معین است. نه، نمی شود. نه یکون دهه صاحب یعنی که برق می شود، نه یکون دهه صاحب آب می شود، نه یکون بیمارستان صاحب تجهیزات طبی می شود، نه یکون مکتب گرم می شود، نه هیچ یکون گپ نمی شود، نه یکون مهاجر برمیگردد. جواب مشخص است که نه. پس آمادگی به پرد 35 سالگی را میدونیم که برای این پرد تصدیق شد. باور کنید بیننده گرامی، این تنها آوازه نیست. وزارت کارهای داخلی تاجیکستان رسما خبر داد که 25 ایول سال 2026 یعنی که وزیر کارهای داخلی ای آمادگی واحدهای خود به پرد حربی بخشیده به 35 سالگی استقلال یعنی چیکار کرده است؟ دید و بازدیدها کرده است، نظارت داره. یعنی تمرین، جلب نیروها و آمادگی ساختارهای دولتی عملا از 25 ایول برای 9 سپتامبر ادامه دارد. امام علی رحمان در جلسه مخصوص خودش که آمادگی به 35 سالگی استقلال یعنی که بررسی میکرد، از مسئولان طلب کرد که
جشن‌ها در پایتخت و مرکزهای ولایت‌ها، شهر و ناحیه‌ها با آمادگی همه‌جانبه و در سطح بلند انا همین چاره‌بینی باید چکار کنه برگزار کرده شود. یعنی سخن تنها یک پرده دوشنبه نمی‌رود، گپ فقط برای دوشنبه نرفته است. دستگاه دولتی در سراسر کشور برای برگزار کردن انا همین جشن‌ها، آرایش‌ها و جمع آمدها و راهپیمایی‌ها و نمایش‌های تبلیغاتی مردم همون سفربر دارند تا اینکه همین کارها صورت بگیرد. اما حکومت کشور تا امروز مبلغ دقیقی که مردم میخوان بفهمند، پرد، مارشировка، لباس، نقلیات، صحنه سازی، آرایش، خوب دیگه بعضی اکثر همون چیزا رو پولا رو جدا میکنن، استودنتا رو خودشون مجبور میکنن، میخرن، میگیرن، میارن، سپیسد میکنن، غارت میشود. همه همینا تا امروز یگان بار شفاف و آشکار نشر نشده است. من مبلغی یعنی که دقیق مارشировка این ساله رو نمیتونم تصدیق کنم، بگم که یعنی میلیون است، ولی واقعا هم پرخرج است. نمیتونیم این گپ ما یعنی که یگان صفر بگیم. برای چی؟ برای ما تهمت هم کردنی نیستیم و معلومات کامل و مکملی که در این مورد مصارف یعنی که باید داشته باشیم نداریم. برای اینکه سند مفصل عمویی که باید رحمان و مقامات یا اینکه از نگاه تدارکات یا اینکه کمیته تدارکات همین جشن ها باید نشر کند، این چیزا نشر نکرده است و در دسترس عامه نیست. و انا همین خودش یک مسئله جدیه که چرا مردم باید نمایش بیند اما حسابی که یعنی که در نمایش مصرف میشه نمیبینه. من این گپ به خاطر چی در آغاز برای شما گفته هستم که مصرفی که مصرف می شود، پولی که در این پرد، پولی که در این جشن ها مصرف می شود، برای چی باید مردم ندانند؟ برای اینکه من دقت دادم به کشورهای دیگر و در همین جشن ها و مراسم ها و پرادهای میگذرند و بعضی از کشورها مبلغ مصرف می شده را دقیقاً معین کردگی هستند، یعنی که میگن. پس بودجه میدونیم که همه ما شما پلی رحمانوف نیسته، پلی اویله رحمانوف نیسته، پلی مردم های، پلی من تای، پلی پدری تای، پلی مادری تای، پلی خشتباری تای، پلی دولت است، پلی بودجه که برای مردم باید مصرف شود. از بودجه دولت تاریخ برای سال 2026 در اول با خراجات عمومی تقریبا 67 میلیارد سومانی قبول شده. بودجه دولت تاجیکستان برای سال 2026 67 میلیارد سومانی قبول شده است که در اون برای همین 67 میلیارد برای مثلا معارف تقریبا 13.68 میلیارد سومانی، برای مثلا سوهای تندرستی تیپ 5 میلیارد سومانی، برای فرهنگ ورزش تقریبا 2 یعنی که 2 میلیارد 30 میلیون سومانی، برای دفاع مقامات، حفظ حقوق و ترتیبات دادگاه و سود و همینا تقریبا یعنی که زیر 6 میلیارد سومانی یا 5 میلیارد 96 میلیون، یعنی که واقعا هم نگاه کرد برای مقامات حفظ حقوق، ترتیبات و دادگاه و سود و پرکرور همینا زیر 6 میلیارد سومانی، یعنی که پیش بینیش دیگه روی همین رقم فرهنگ ورزش تقریبا 3.43%، تندرستی 7.50%، دفاع و مقامات حفظ حقوق 8.90%، معارف باشد تقریبا 20.42% خراجات عمومی انا همین یعنی که مبلغی که بودجه داشته شدگی است از همون 68 میلیارد، این همین مبلغ یعنی که برای تمام ساحه هایی که در کشور مهم هست یعنی که خراجات عمومی را در همینا تشکیل کردگی که همین فایزهایی که ما نمبر کرده هستیم ای تقسیم مبلغ هر بخش به 66 999 و 578 میلیارد سومانی به دست آمدگی از همین یعنی که تقسیماتی که هست. اما در داخلی یعنی که همین کارها بخشی کلانی هست به مانند فرهنگ ورزش. مردم نمیدونه که مثلا چند سومانی به کتابخانه، چند سومانی به ورزشگاه یا محلی، یا مثلا ورزشگاه های محلی، ورزشگاه های مثلا ناحیوی، ورزشگاه های منطقوی که هستن از همین پول چقدر جدا شده. مبلغ همین خیلی عمومی میگن به خاطر اینکه خودشون بزنن بدزدن بگردن، یعنی که مثلا درباره ایواز کردن پرچما، درباره مثلا همه چیزا یگان نمود خیل یعنی که نشان معینه که باید حکومت در این قضیه برای مردم معلومات بده که این پول در همین بخش مصرف شد. این گپ نیست. پس شفافیت یعنی که آشکاری مصارف بودجه یعنی که معنای همین را داره که هر شهروند یعنی باید بتونه بپرسه وقتی که مبلغ جدا شده 68 میلیارد یعنی که میبروید معین میشود که
باید که مثلا همین مبلغ پولی هست که چیکار کند در یعنی که معین شدگی است، یعنی 67 میلیارد سومونی معین شده است، ولی یعنی که در کجا مصرف می شود فقط نزدنشینی های عمومیش ذکر شدگی است، ولی یگان گپی دیگر در این مورد وجود ندارد. چرا باید که بتونن بدزدن، باید بتونن غارت کنن. انا برای همین پرد چند سومونی صرف شد که چند سومونی صرف می شود، ای کدام ماده بیوجد همین مبلغ جدا میکنن، کی شرط نامه کرد، با کجا شرط نامه کردن، لباس ها را کی دوخت، نقلیات ها را کی تامین کرد، برای تمرین ها چقدر مبلغ ای، یا اینکه بازم کروزیت میکنید و مانند راهسازیاتون از 3000 کیلومتر راه 2600 کیلومترش مردم صاحب کارا بنیاد کردن. صاحب کار میگه هم مردم عادی را نون دهنش کنده گرفته است به اعتراف خود رحمانوف که در پیامش گفت. آن همین حساباتی که مفصل پیش مردم گذاشته نمی شود، پس مردم میگن که چی است، یعنی وضعیت و حالت به همین شکلی بی‌زیب قرار داره. پس باید هر یک نفر شهروند ملت و کشور تاجیکستان باید بداند که یعنی که گزارش‌هایی که در مسئله ارزیابی نظامی یعنی که آمار یا اینکه استاتستیکا میگن همون در سال 2026 نشر شدگی است، یعنی که اشاره به همین میکند که آمار مالیه دولت هنوز به تکمیل باید که پره شود، باید یک تکمیل نیست، یعنی که به تکمیل شدن نیاز دارد و استفاده برندگان انتظار چیان معلومات مفصل‌تر یعنی که میخوان بیشتر بفهمند. در حالتی که نیست این چیز، برای چی؟ به خاطر که حکومت و دولت در دست یک دزد است و اون غارتگر با هر شکلی که میتواند یعنی که ما و شما را میدزده. مارشیروفکا تنها خراجاتی صحنه نداره، شما فکر نکنید که تنها مارشیروفکا یعنی که خراجات همون صحنه ای. بعضی میگن که آخه خیلی چند جوان میروند مشق میکنن برمیگردن، چی خراجات داره؟ نه، این فکری شما کاملا غلط است. برای چی؟ به خاطر اینکه مارشیروفکا میتونه خراجاتی مستقیم غیر مستقیم داشته باشد، لباس پای افضال برای یخیله، لباس یخیله، پای افضال یخیله، پرچم، لوحه، نقلیات، اشتراک کننده ها، آرایشی دادن کوچه و خیابان ها، کارهای اضافی که مصرف می شود، سوزشواری، تامین امنیت، ساعت های درسی را یعنی که از بین بردن یا کاری یا اینکه از دست رفتن مثلا بسیاری از وضعیت ها و حالت های برای هر یک شهروند رخ میدهد، یعنی که حتی روزها و ماهها و هفته ها را بی‌فایده مصرف میکنن. اینو وقت نیست، اینو برای انسان مهم نیستن، همین ها پولند. یعنی حتی اگر قسمی همین خراجات رسما اختیاری هم یعنی که اگر اعلانش کنن که فلان صاحب کار داد آدمو خوشن آوردن دادن، بازم کسی همو را یعنی که میپردازد کافی. یعنی باید به حسابات بگیریم که همین کی پرداخت. خیلی که حساب کردی 3000 کیلومتر راه ساخته شدگی 2600 کیلومترش از پلی صاحب کارا میگه وطن دوست، در حالتی که صاحب کارا همه را کردگی نیستن، را همین مردم پول دادگن، اکثر مردم یعنی که اون راه راست شدگی است. یعنی که پس تو دولت باشی 3000 کیلومتر 2600 شه مردم کرده باشن، پس یعنی که چی میگن باقی مونده راهی که موندگی است از 3000 کیلومتر 2600 کیلومترش مردم راست کردن، باقی موندهش یعنی که 400 شه اگر قرض کردگی باشه، یک جای راست کردگی باشه، همون راههای باشگاه ها و راههای جای استراحتگاه های خود تا ده رو آورده باشه برای کیف خودت، پس این برای ما نچور نوشنه خدمتی، تو چی خدمت داری برای این ملت؟ پس باید بفهمیم که خیلی که خودت میگوی تا عثمان چه کدگی، خیلی بوی فرند دختر تا گفتی یعنی پلای عثمان چه کدگی نیسته، پلا مردم زحمت کشدگی با بودجت نلاگ اندازه همه چیزی که میاره وارد میشود. پس باید این مسئله رحمان فکر کنه. رحمان فکری زیدی استقلالیت بود خودش، رحمان فکری استقلالیت را تماما پریزنواد نمیکرد. وقتی دانشجو برای تحصیل یعنی که باید وقتش مصرف کنه، نه برای اینکه یعنی که صحنه را آرایش بتیابد، دخترای تاجیک در پیشت رقص کنن تا کیف کنی، بعد برنامه بگو گیره بیورینش رنگی همو فیونا و شرک همو مندق بایوری، وظیفه دولتداری تو باور رنگی همو دولتداری که همو سپکتکلی شرکه. واقعا دهشت است، دهشت. وقتی میبینیم که دانشجو با دانشگاه میرود تا علم بآموزه، آموزگار با مؤسسه میرود تا اینکه درس بتیه و یگان زندگیش پیش بره، طبیب باید
بیمار معالجه کنه، کارمند دولت باید به شهروندان خدمت کند. وقتی که همین آدم روزهای برای راهپیمایی، برای مارشیروفکا، برای چیزای بیهوده را، یعنی که در حالتی که او دختر باید برود کسل طبابت کنه، معلم باید درس بگه، استودنت باید برود درس بخونه، همه همین کارا را تو تقریبا 2-3 ماهی حیات مردم برهم میتی، به خاطر اینکه یک جشنی که یگان گفته گپا فایده نداره. امروز استقلالیت میتونه که بخیز یک پیام بودی، یگان مشکل نمیشه. مهم نیست که تمام میلیون ها پول مبلغ مصرف کنی، دولتی که میتونه این پول برای مردم بودی تو اینکه زندگی مردم بهتر شود، در حق دعا کنن، در حق همو یعنی که مریم بی گرسوکتا بگن که خیر خدا و مادر تا رحمت کنه یا پدر اینو معلم تا دعا کنن، در حق. در حالتی که تو چیکار میکنی تماما در فکر کارا نیستی، به خاطر یک لحظه های تیزگذر هم پرابلم را به سر مردم یعنی که چیکار کرده بار کرده است که این واقعا هم دهشته. رحمان باید بدونه که وقتی دانشجو، وقتی معلم، وقتی کارمند، وقتی همه اینا پول ای سرمایه وقتی مردم گرفته است، خودت میزنی شکم دم که اگه گردن بالون گازی بره، مردم باید برای ترش کنن، یعنی که مارشیروف کنن. یک دانشجو میتوند همون ساعت کتاب بخونه، زبان آموزه، خودت میگی زبان خارجی بآموزه، 2 ماه 3 ماه وقت، ایول، اوگوست، سپتامبر، 2.5 ماه وقت مردم میگیری برای چی؟ برای 1 ساعت، برای 2 ساعت یا برای 3 ساعت، یعنی که 2.5 ماه 3 ماه وقت مردم میگیری. ای ماه مای داج مردم یعنی که بعد مای вже مردم در فکری مارشیروفکا و همینا بودن، یعنی که در حالتی که میتونی که وقتی مردم قدر داره، قیمت داره، الوقت کالسیف فإن لم تقطعه یقطعک، وقت مانند شمشیر است، اگر که تو را نبریدی او تو را میبره. پس این چی معنی داره؟ پس آیا این ضرر به ملت، به کارمند، به ملیسه، به دختر، به دانشجو، به کارمند دولتی نیست؟ ضرر است. وقتی 2-3 ماه وقت شما برای یک جشن میگیری، در حالتی که 3 ساعت تو کیف کنی، در اونجا بشینی بخیزی ای قره سر آوازی گفتی گپو پرده قاسم بگیری و یا تویسون ایمنی بگوی، او مردم زدگی تر بهتر از این، مردم زندگی خوب میخواه بکنه. یعنی که این مسئله کاری نیست که وقتی مردم به این قدر مشکلات بگیری چی کنی. واقعا رحمان رو این کاری که انجام میتید این وطن دوستی نیست، این یک خدمت خیرسانه میگم و به خاطر خودت و منفعت خودت تو این مارشیروفکا رو انجام داده است. وطن دوستی یعنی که با پای برداشته و دستی راست شده و رقص کردن چین کردن نمیشه که کدام که لینک شبه برداره وطن دوستی بهترینه یا دست شبه برداره یعنی که وطن دوستی بهترینه. وطن دوستی با مکتب یعنی که با مکتبایی که با صفت با یعنی که عدالت، با بیمارخانه با صفت، با یعنی که احترام انسان وطن دوستی را فهمیده می شود. وقتی که تو راه مردم بسازه، مکتب مردم بسازه، آب و مردم بکشه، یعنی که تو چیکار میکنی پدرنالت فقط برای استراحت خودت باید مردم جمع کنی، وقت شنا بگیری تو اینکه تو کیف کنی. خیلی گفتی گپات گفتی هم پالیاکو تکنیوال نه طریقتی نمیشه و این دولت داری نیست. اینا نمیتونیم دولت داری بگیم. پرد قدرت دولت نه ترس حکومت نشان میتیه. اینا خوب بفهم. پرد یعنی که قدرت دولت نشون نمیتیه، نشون میتیه که یعنی خطت به نمایش گذاشته ای سعی تو اینکه مردم بترسن ایت. یعنی حکومتی به اعتماد با مردم یعنی که مجبور نیست که هر چند ماه هزارها نفر صف بکشه و تانکا و پشکا و پولمیات و در دستشو پرچم بتیه تا اینکه در پیش دوربینا و در پیش کامera اونا را نشون بتیه تا اینکه مردم دیگه بگن او رحمان فیق طرفدار داره، رحمان فیق ارمیا داره، رحمان فیق توار داره که اونو تو احترام دارن، دوستت میدونن. تو فکر داری که همین کاری که انجام میدی تو این دولت از وطن دوستی است؟ هرگز نه. دولت موفق یعنی که ای بیمارستانش میشناسن، دولت پیشرفته را ای بیمارستانش میشناسن، ای دانشگاهش میشناسن، ای راه و کارخانه و یعنی که ای معاش مردمش میشناسن، از معاش ملیسه و دادگاهش میشناسن. سودیت ای مردم پول میگیره، ملیسه ای مردم پول میگیره. برای یعنی که سیستم وزارت کارهای داخلی و قواهای قدرتی 6 میلیارد سومانی را داده که ملیسه را ویلک بودی، ولی بازم اونو دزدی میکنن، غارت میکنن، میگردن. درسته. پس فهمیده میشه که یعنی که وطن دوستی با این کاری که تو میکنی، با این کاری که تو انجام داده است، این دلالت بر وطن دوستی تو و مردم در روحیه وطن دوستی تربیت کردن نیست. وقتی تبلیغات از واقعیت هم کلانتر میشود، حکومت مجبور میشود که واقعیت به نمایش بپوشونه. وقتی ببینی اگر میشه با واقعیت با
یعنی که نمایش دادن چیزای درست، اسپکتاکل، رقص، بازی و درست، تا اینکه هم آدمای دیگه مردم برای هم گپ زنن. بعد میرسه وقت سویت کشی، بعد این همین سنتیامبر گفت دیگه توی تمام میشه و دیگه سویت کشی سر میشه تا سال 2027. اول مای بود، اپریل بود، بعد برافت رسید تو سنتیامبر سال 2027. برای چی؟ برای اینکه همون سالا امکان انتخابات بودن و انتخابات یعنی که رحمان با پایان میرسه، باید که چیکار کنه؟ یعنی که رستم بیاید. انا که برای همین کار میکنه، برای همین باید که یک کار کنه که برقا تا اون وقت دیگه فروختن هم بس کنه، تا اینکه برای مردم بتیه. همه کارش شیطنت و دروغ است، همه کارش فریب است، همه کارش فتنه و یعنی که حیوانات است. و همون خاطر این کاری که انجام داده است یگان نمود خیلی وطن دوستی نیست. پس ملت و مردم باید بفهمند که انا مینای ماهیت یعنی که مارشروفکایی که رحمانوف میخواد برای یعنی که قوا نشان دادن خودش به نمایش بگذاره. وقتی که یکی از پرزیدنت های مصر و یکی از کشورهای اروپایی برای تبابت رفت، در کام غلطید آوردنش. بعد گفت که کیه؟ گفتم که این پرزیدنت مصر. گفتم نه فهمیدیم دولت یعنی که خیلی پرزیدنت دزد بوده است. بعد او نفر دیگری مصری بوده است. برای چی دزد بوده است؟ چطور میگویی که دزده؟ میگه اگر پرزیدنت شما دزد نمیشید، در وطن خودش یعنی نمود طبیب دکتر یعنی که دانشگاه و چیزای راست میکرد که خودش برای طبابت به خارج نمی آوردن، خودش در دستی خارجیان نمیسپارید، خودش برای طبابت در داخل وطنش طبابت میکردن. نگاه کنید این کلمه معنی زیاد دارد. کدام پرزیدنت یا سروزیر یا که وزیر خارجه دولت‌های اروپایی یا که دولت‌هایی که مترقی هستند می‌بینی که به خارج از کشور سفر کردن برای طبابت، یا بوده شد یا با سمالیات 92 میلیونه با سمالیات تیبی خطی میگیرن میبرنشون برای طبابت. نمیبرنشون در وطن خودشون طبابت میکنن. هر یک کدومش دیاگنوزش معین، همه حیاتش معین، کارش معین. چرا که این قضیه را باید داخل وطن خودش باید حل کنه، نه اینکه در بیرون بروه. و همون خاطر باید بفهمیم که چقدر دزد است این پرزیدنت که وقتی که در داخل وطن خودش نمیتواند کار انجام بتید، تا اینکه مردمش در درون وطنش خودش طبابت کنه، از مردمش میترسه، یا اینکه لیاقت طبابت ندارند دخترای داخلش. یک چیزی را باید یعنی که برای پنهان کردن مشکلات دائمی یعنی که باید همین کار انجام شود. خوب دقت کنید ملت و مردم. مثلا از دور میدان پر از پرچمایی که در دستی دانشجو در دستی مردم است. درست است. اما ای نزدیک خانه مهاجر خالیه. ای دور وقتی میبینی یعنی که میدان پر رایه، یعنی که در درون دستی مردم پرچم پرافشانه. اما ای نزدیک وقتی میره میبینی خانه مهاجر خالیه. درسته یا درست نیست؟ درست. از دور صدای موسیقی بلنده. ما در تلویزیون میبینیم از همونجا باشه اگر دیگه میبینی صدای موسیقی بلنده، اما ای نزدیک شکایت مردم شنویده نمیشود. این تراتاتون تمای یکی شکایت مردم، درد مردم به اصلاح می نویسند تا اینکه پرابلم دزد، غارتگری، جنایت، ظلم به این حد رسیده است. ای دور سربازا قدم زده ایستند، اما ای نزدیک جوانان برای کار به روسیه رفته ایستند. ولی از داخل سلطنت در داخل چستش کشته شده است. سلطنت به خاطر پول نگرفتن، یعنی که پول میتیه برای کماندیرش، ولی آماده کردن نشرش میکنن، پولش هم میگیره، میگه خیلی جواب ممتی برام آخه خونم آخه یه هفته بیستم گردن بیام اجازت، میبرن نمیموننش، میبرن میکشنش در دریا میپرتوینش، با خونهشون زنگ میزنن که آخه پول رویش کردیم باید میمون شید. میگه بچه تو گرفتگی فلان یا چه، ولی تو جواب میگوی برای بچه گرفتگی تا چی است. اگر نه خیلی چون کشتن بردن پرتوفتنش. نمیدونی دیگه برای بکی شکایت کنی، نمیدونی دیگه بکی گپ زنی. ایدور همه خندیده استن، ایدور همه انا همیخه چرابینی های سطحی بلند باشد، اما این نزدیک مردم این نرخ بیکاری و بیعدالتی گپ زده استند، نالیده استند. اقتصاد تاجیکستان بیننده عزیز گرامی میدونیم که مبلغ‌های مهاجران برای اقتصاد تاجیکستان یکی از محرک اساسی دولتداری رحمانوف و وابستگی کلان دارد پول مهاجران. بانک آسیای رشد گفتگی است. ما در گزارش‌هایی که از بانک آسیای رشد وقتی که دقت می‌کنیم تا اینکه ببینیم که بانک‌ها در قضیه اقتصاد کشور چی میگن، میگه که رشد اقتصاد کشور تاجیکستان با مبلغ‌های مهاجران تامین می‌شود. 48% بودجه کشور تاجیکستان
توسط آیا جمشید بود حوزی رئیس بانک ملی بود دیوونه را حوزی بودن رئیس استراتژیش موندن یا دیوونه هوتی بوسیدی احمق همون رو بردن موندن همون دیوتون باشه گفتگی بود امیش ما چی اکسنتی اپلی موجرو را دیوونه رحمان خودش که دیوونه این مسخره بازو و میرا دوست میداره کدوم مسخره بازی میکنه در میگرفتش مسخره بازی دیوونه بعد این دیوونه که گپ نمیدونه چی بگه وقتی میگن که آخه همین پلی مهاجران میآیند میدونن چی که پیش ما هم یک پلی مهاجر را چی یعنی که چی میتین گفته دود میزنه گپ میزنه در حالتی که правда глаза колят гуфти гапо хутик бо раиси назди яъне ки президент шудааст ҳана аҳмақа раиси гуфти гапо банки миллира бераҳмаш алло лаънату куна як чизе ки банкҳои ҷаҳонӣ ира эътироф кардаестанд ки 48% иқтисоди яъне ки гардиши иқтисоди тоҷикистон аз пули муҳоҷирон 52% давлате ки давлат тоҷикистон бояд инфлясия эълон кунад давлат барҳам бихӯра бояд ба системае ки банкрот эълон шава бояд вале бозам муҳоҷир ҳамин кора кардааст муҳоҷира ҳам давлат мехӯра бюджет ва ҳам милисо мақомоти раҳмонов алоҳида ана ина меган зулму ситам болои ин миллат воқеан ҳам як даҳшате агар яъне ки диққат додем ба яъне ки оморе ки банки яъне ки рушди осиё гап задагия воқеан ҳам дигар наметавонем бигем ки яъне ки тоҷикистон як давлате аст ки метавона хуча нигаҳ кунад як давлати дӯст дар ҳолате ки тамоми иқтисоддорем метавонем коре анҷом дода вале тамоми чиза медизнанд мардум дар як ҳолати вазмин зиндагӣ дорад кишваре ки қисми муҳими иқтисодаш ба пули муҳоҷирон мечарха давр мехӯра яъне ки барои чӣ ба ҷои барномаи бозгашти муҳоҷиронро ташкил кунад ва таъсиси корхонаҳои барои коркарди ки муҳоҷирон биёянд дар ватан кор кунанд ба намоиши серхарҷ ба намоиши тарататумтам афзалият метиявад дар фикри сохтани заводу фабрика нест ҳар заводе ки рост кардагия раҳмонов иштирок кардагия пасай 3 рӯз ай байн рафтагия максимум 3 рӯз кор кардагия барои чӣ барои ин ки дар тоҷикистон кор карда намешавад лӯбои хел мечиханд мешканад дурӯғро мега ки наре мардума ғам натиёне ки ҳадафи асосиш мардума бире ғам куни биҷиқи бизани бигири пул яъне ки зиндагитон ай ҳамон ишто бари 6 миллиард дорем милисава амният ҷудо мекунад вале бозам яъне ки камай яъне бояд аз мардум бояд бидиздан бигиранд давлат ҳам ай мардум медизда мехӯра ва мақомоти интизомии раҳмонов ҳам аз мардум мехӯрад ҷашни истиқлола мо бояд бидонем ки як ҳисобот боша на яъне ки чӣ хел як масалан бояд ҳисобот бития президенти кишвар ки мо дар 35 соли истиқлол анеқа муҳоҷир аз берун ба ватан баргашт омад анеқадар яъне ки коро шуд мехеза гапзадагиш 3000 километр раҳ рост кардан 2600 километрша мардум рост кард соҳибкоро о алло лаънатат кунад соҳибкор не кампир ай ҳамо пули нафақаи метиш пулша маҷбурӣ зада гирифтааст то ин ки раҳ рост шавад ҳамия давлат дорид мо зидди истиқлол нестем мо барои истиқлол ҷонмона омодаем додан ки ватанмон озод ватанмон мустамлика ягон давлати дигар набошад яъне ки як арзиши бузург дорад истиқлол барои ҳар як инсона аммо истиқлол танҳо рақси саҳна ва маршировка нест ай раҳмонов истиқлол ин нест ки шаҳрванди тоҷикистон барои як луқма нон таъхир шавад яъне ки истиқлол нест истиқлоле ки дар россия муҳоҷири тоҷик таъхир шудааст зиндон шудааст чуркаву ҷамшудш гуфтаастанд яъне ки ин истиқлол нест истиқлол ине ки донишҷӯ барои кор ба хориҷ нагреза биравад донишҷӯ бихона китоб бихона то ин ки барои ватанаш хизмат кунад истиқлол ине ки табиб ай бемор пул нагира на талба ура давлат бояд маоша бития истиқлол ҳамине ки кӯдак дар синфхонаи гарм бишинаву хатиш тапак мактаб набарад анамира истиқлол меган истиқлол ҳамине ки журналист барои савол додан ба монанди далери эмомалӣ ба монанди журналисти дигаи баромадагиву 8 дигаи зиндонӣ зиндон нашава барои саволи додагиш истиқлолият ана ҳамияй истиқлол ана ҳамияй ки бюджет давлат барои мардум шаффофу ошкор бошад дастханронии эмомалӣ раҳмонов агар ёд дода бошем яъне ки дар 30-солагии истиқлол худи эмомалӣ раҳмонов яъне ки гуфтагӣ буд ки ҷашни истиқлол бояд фурсати таҳлили бурду бохтҳо ва муқоисаи зиндагии имрӯз бо дирӯз бошад така баъд 5 соли гузаштагӣ ку як бор паданалат ҳамун 30 соле ки гуфтӣ ки
برد و باخت 5 سال یک کتب سنج کو چیکار کردید این 5 سال 30 سالمون الله لعنتت کنه همین 5 سالی که ای 30 سالگی گفتگی بود دیگه باید چی جشن استقلال باید یک فرصتی باشه که تحلیل برد و باختای یعنی که گذشتگی رو باید مقایسه کنیم با زندگی امروزمون قیاسش کنیم تقاس کنیم کو یک بار تام 5 سال زندگی مردم کو یک بار قیاس کو چی گپ میشه مردک باشه قیاسش کن چی دادی برای مردم چیکار کردی برای مردم چی بهبودی آوردی ما زدگی نیستیم تو طرف خانه روز کردگی و عادی جای عادی خانه روز کردگی و پلکی راه مردم روز کردگی باشن بونگای تیبی را مردم روز کنن تو بینای حزب خلقی دموکراتی حزب تیرا حزب تی فلانی و چرا مردم روز کنن و چی دولت داری این دولت داری نیست درست نمیگم خیر درست میگم تو بینای امنیت بیزنسمن مردم روز کنن تو راه مردم روز کنن تو دختر مردم روز کنن تمام کار مردم در کار داری در نامونیش کار داری در زنگیریش کار داری در تویش کار داری در نمازخونیش کار داری در مکتب رویش کار داری در تمام حیات زندگیش کار داری کودک نخون برای کودک اسلام یاد نتی کودک تعلیم نتی تو کی آخی خودت نه پل مون بودی نه برق مون بودی نه کار مون بودی نه زندگی مون خوب کنی نه تامین مردم با چیزایی که باید وظیفه دولت است تامینشون کنی تو با طلب میکنی یا آدم طلب میکنه که میتیت با طلب میکنه ولی کاکو تیبی دیلا که ما چیکار میکنیم وقتی ما راه بسازیم وقتی ما بنگاه بسازیم وقتی ما دانشگاه بسازیم وقتی ما ویشکا بسازیم تو عزیز ما را قطعی آزاده خیلی از مردم یعنی که تو اینکه هجوم نشود نگهش کنن همه همین کارا را وقتی مردم پول میتین میکنن پس نخرین تو نوجنه برای ما را وطن دوست مردم بودستن یا تو قطعی اولادت پدنالا کدوم در کجا شنیدیم که حسن 10 کیلومتر راه را با پول خودش با پول از اشکانبه و پول زیدگی مردم با 90 کودک یعنی که از مادرای دیگه سوراگات نیمت گرفتگی مزنکا را بغض کردگی کودکا را گرفتگی همونو یا دولت خصوصا حساب کرده است در کجاش نمیده که یک راه حسن روز کرده است یک راه زین الله روز کرده است یک راه تخمینه روز کرده است یک راه آزاده چمپیون کا فیون روز کرده است یک راه گفته گپو رخشانه دخترش روز کرده یا راه پروینه دخترش روز کرده است یا راه اشرف گلوف سفیر تاجیکستان در دبی روز کرده است یک راه شمسلا صاحب روز کرده است شنیدیم ترینه یک راه امردین نقش روز کرده است نه رستم روز کرده است نه ایپلی مردم رستم هم دستور و هدایت میتید که مردم باید که راه را روز کنند پس شلوان کازیال با دستور و هدایتی که تو میتی ما زدگی نیستیم دستور و هدایتی تر وقتی که پلای کیسه مهمان بود حاتم تویی شدن آسان بود پلاکسه مردم حاتم تویش دیگه شبشی گذروندگی اینو یا اگر دروغ باشه بگه که دروغ گفته است نه اینطوری نیست پیشوی ملت خطی اویلش کار را نکرده است از بیا تحلیل کنیم چند کار خانه ساخت رحمانوف کی جوانان ای مهاجرت نروند از مهاجرت بیستن کرد چند تا کارخانه ساخت من نمیدونم یک کارخانه کریستال در شنبه ساخته است از بودجت پول میگیره در با فایدهش باید با فایده سبی کبره این چیه چی کارخانه کی میشوه برای کی ساخته است چی گپ میشوه نامعلوم دیگه نداریم مرمری میسازه برای ظلم مردم برای قیمتی گوشت یعنی که زوادی مرغ میسازه یا که فابریکه مرغ پروری دادن قرار میسازه مردم هم ایبو تفتش یعنی که بد آمدگن یگان کارگر ایو کار میکردگی اونو راضی نیست در هر کجایی که این اویله رفت هر کاری که کرد مردم کارو ایو ناراضی ان برای چی برای مردم ظلم میکنن چند مکتب جمع آوری پول از یعنی که پدر و مادرها راست شده چند تا صنف خانه چند تا بیمارستان بود داروی کافی بود یعنی که تجهیزاتی برای توابت مردم کافی یعنی که تامین گردیدگی حسابی وزارت تندرستی چنده ها یعنی که با پرگی برق داره و راهش سازه چند سومونی جشن ها با سند و شرطنامه برای مردم نشر شدگی همین یعنی که جشنهایی که تا انجام دادگی اگر جواب نداره پس مشروف که حسابات نیست یک پرده یک دروغه یک فریبه یک برای مردم گول زدن و مردم فریب کردنه واقعا هر چی که ما میگیم اینا واقعیت های هستن که یعنی که بدون دلیل نیستن پیامی مستقیم با امام علی رحمانوف همین باید ما بگیم که امام علی رحمانوف ملت ارتش برای حمایه مرز میخواهد مردم سرباز یعنی که عسکر برای حمایت مرزش میخواهند نه برای یعنی که کراستای صحنه پیش اسماعیل سامونی بود میدان استقلال جوانان برای یعنی که هفته ها ماه ها
رفته یعنی که صف کشیده و مشق کرده هستن، یعنی که برای اونو این مارشروفکا در کار نیست، برای اونو دانش در کاره، برای اونو کسب در کاره، برای اونو کار بودی. اونا را تو برای تر مادراشون غلام و کنیز آفریدگی نیستن که در پیش تو بیان طرف تم تم کنن شکم دم کردگی سر بنکای تمام دوره چشم، یعنی که نمیدونم پدنالات سب سرخ کردگی ای خونی ملت خوردن این مردم برای تر چیان. امام علی رحمانوف معلم آموزگار با تمرین راهپیمایی نبر این کاری تو کرده سی دانش یعنی که معلمی که دانش آموز را باید درس بگه و یه طلبه را درس بگه تو را برده سی یعنی که تمرین که راهپیمایی کنه یا اینکه پیش بومی برمادن در سکوی معلمکو یا بیرقچک میدن که امام علی رحمانوف اومده است تو معاش شرایط کار معلمت بهتر کن، نه اینکه او را برای در مارشروفکا برای تو یعنی که چیکار کنه رقص کنه. باید شرمنده دیگهش میگم یه خواهی در وقتای سیوز هم پختچینی بود که اخی همین هم فکر کنی پختچینی میبردن که اخی پدرنالت سیوز پختچینی میبرد پول میداد و معلم ایو پخته چیندگیش فایده میکرد. معلم میبردن برای نظارت طلبه ها تا اینکه پخته بچینن، معلم پخته نمیچین معاش کاری مکتب شد در پخته میگرفت. یا معلمی که در پرد بردهش تو پولی معلم دادی که این گپا گفته سی، یا تو خودت در سیو زندگی نکرده یا زندگی کردگی باشه هم نمیفهمی که چی گفته سی. بپرسه که معلمایی که قطعی طلبه هاشو میرفتن برای پختچینی پولی پخته چیندگی طلبه را میدادن. معلمی که در اونجا کار میکرد پخته میچین پول میگرفت، یا اینکه نظارتی همون طلبه را کردن معاش کاملی که گویا در درس بود میگرفت. یا معلمی که در پرد 3 ماه اشتراک کرده است استراحت نکرده است کار برس خونه‌اش ندیده است، او تو برای همون معلم پول دادی؟ نه. پس از کجا این گپا گفته سی؟ واقعا هم بدبختی است. امام علی رحمانوف دانش آموزا را در زیر افتای سوزان 45 کیف کنی. یعنی او را تو باید برای یعنی که خواندن و برای دانشان برای زبان آموزی و برای کسب و برای کار باید اون تعلیم بگیره تا اینکه دولت آباد کنه. اگه بچه تو گفتم نتونست سامانت نتونست فرزندای تو نتونستن غیر از یگان چیز نشیدن نبیرات هم نشیدن کت گشتن دست شیده یگان چی نخوندن که من فرزندای مردم بشوند. یعنی که فقط ای میبخشی زویرژنی ای سپرمایت فقط باید رئیس بچه تولد شود اولادشونو این ملت حق نداره دیگه یگان کار کنه. پلی بودجت برای بزرگ کردن یعنی که صورت خودت نساز، یعنی که عکساتو پورترت که اگه شما دم کردی تا همه جا برام بزنن صورت نوشه پورترت کنی بزنی عقلا مردم ببینن بترسن یا زنه که کودکش نگن خواب بگیر رحمان میخراب دیگه صورت یوشی 30 سالگی و 40 سالگیش میزنن همین پیشوی مبسه آدم خوشوه سرش نم کرده یعنی حضورش صورتش هم تا کلانش کنی روش جینج کردی تا مردم ببینن کدوم آدم تخکف شوه. این بودجت این پولی دولت برای صورت ایتره و شکم ایتره کلان کردن صورت شروع ایتره زدن یگون عروس نیستی که یگون کس بگیره تیه پدنالت مصفیدی پدنالت به ایمانی ولدزینوی این قدر پولی ملت خرج کردن برای عکسات در همه جا زدن اون پلیولی نتوی عکس عکسای ایتره زدگیم تره قطعی اویلت زدگیم پدنالت این ملت هم زدگی ایتره برای چی کار را کرده ایسه هر سامانی همین ملتی که مصرف میکنه این مالی ملت ایت کرده ایسه جواب میگوی هم در نزد این ملت هم در نزد الله روزات نزدیک اومده ایسه هم اون طرف همه طرف نزدیک شده ایسه و این روزی نزدیک شوید یگان مشکل نیست
پس مردم حق داره که بدونه که برای 35 سالگی چقدر پول مصرف شده، همه خراجات به نام تشکیلات مبلغ شرطنامه و نتیجه هایی که انجام دادگی نتیجه هاشو باید ملت و مردم بدونه تا اینکه بفهمه که چقدر پول تو مصرف کردگی. اگر انمی جشن واقعی جشن مردم ای، پس برای چی حساب همورا یعنی که از مردم پنهان میکنی؟ به خاطر که دزدی، به خاطر که نمیتونی گفته. مارشیروف که میتونه چند ساعت دوام کنه، درست نوار تلویزیونی میتونه چند دقیقه پخش شود، پرچم بعد جشن همش برداشته میشوند، صحنه تازه میشود، برداشته میشود، موسیقی هم خاموش میشود. اما خرج دولت، مکتب ویران، بیمارستان کمبودیدار، مهاجرت جوانان به بیرون از کشور، مشکلات روزگار مردم از بین نمی روه، یعنی که پایان نمی یابه. پرد از بین یعنی که وقتی که می روه تمام، ولی مشکلات مردم این کاری که از بی‌برقی، بیکاری، گرانی، مشکلات مردم، مهاجرت ایرا از بین نمی روه. برای چی؟ به خاطر که معینه که کار برای یعنی یه روزی معین است. دولت به قدم زنی چیزو رقص کنن، راه بگردن. دولت به فکر آزاد پیش می روه و مهنت ثمرناک ملت و مردم و خراجات عاقلانه پیش می روه. رحمانوفی را باید بدونه دیگه امکان نداره که مردم فریب کنی با پیام دروغینی تو مردم دیگه باور نمیکنن. رحمانوف میتونه هزاران نفر در میدان صف بکشونه، اما نمیتونه که با مارشیروف که حقیقت از خاطر ملت و مردم پاک کنه. مردم تاجیکستان به نمایش دیگر یعنی که کارهای نمایشکارانه تو نیاز ندارن، چرا میدانند که همه این کارا دروغن. مردم به زندگی شایسته و به یعنی که آسوده بودن و به دروغ و فریب نکردن مقامات نیاز دارن. مردم واقعیت میخواهند بفهمند، نه اینکه اون چیزی که تو میخواهی یعنی که واقعیت گویا همین است. نه، چنین نیست. اکنون چخیلی که در بالا گفتیم در مورد مارشیروفکه ها را در بعضی از یعنی که چاپلوس ها صحبت میکنیم، میگن که امریکا هم میگذرونه کو، فرانسه هم میگذرونه کو، بریتانیا هم میگذرونه کو، گرمانیا هم میگذرونه کو همین پرده و همین را. به خاطر که همین مردم یعنی که واقعیت ها را بفهمند، باید ما یعنی که چیکار کنیم؟ یک قضیه را باید معین کنیم که یعنی که دمی دولت تاجیکستان یا اینکه همین مارشیروفکایی که در مو می شود، یعنی که قیاسش کنیم با امریکا و با گرمانیا و با بریتانیا و با فرانسه، تا اینکه مردم بیشتر بفهمند که وضعیت به کدام شکل است. آیا همین کارهایی که میکنه در یعنی که مقیاس جهان در عالم همین کارها صورت میگیرد یا نه؟ برای همین یعنی که ما بعضی از چیزها را وقتی که نگاه میکنم مقایسه کردن، باید یک چیز ما روشن بگیم که وقتی تاجیکستان رو با این کشورها مقایسه میکنیم با کشورهای پیشرفته، یعنی که واقعا اونها مراسم های حربی دارن و در حساب پرد همینا برگزار میکنن، اما فرق اساسی چیزی که ما فرق دیدیم در هدف، در طرز جلب آدمای، در شفافیت خراجات و یعنی که امکانی تنقید جمعیتی ای. ما در تنقید کردن نمیتونیم، در یو تنقید میکنن. در ما شفاف نیست، در یو شفاف است. در ما یعنی که شکل نحوش با یک است، منظور که پرد رفتن گذاشتن، منظور یک است که اسکر در دانش آموز و در استودنت نه، یعنی که اینو فرقیت دارد. فقط پرد حربی است، غیری پرد حربی نیست دیگه. حالا توی فوق العاده وزارت کارهای داخله مثلا فرانسه ژاندارمری این همینا، یعنی که دیگه مردم عادی را برای پرد جلب نمیکنن. خوب بیو اکشوری کلان دنیا امریکا سر میکنیم، پرد بزرگ حربی داره که یک عملی معمولی هم حساب نمیشه در امریکا. پردی حربی در ایالات متحده امریکا، پردای بزرگ حربی هم مخصوصا که در آنها تانک تکنیکای وزنین که در پایتخت امریکا هست، یعنی که یک رویدادی خیلی یعنی که نادیره همین چیز. بله، یک رویدادی است که همه وقت نیست این چیز. مثلا پردی که پیشنهاد شدگی بود در سال 2018 پس از یعنی که همون پردی که شدگی بود بیکار شد. پردی که بعد سال 2018 میشد بیکار کردن. پیشکی خراجاتی همون را تا 92 میلیون دلار یعنی که بالا رفت. انا همین قیمتی خراجات با موضوع تنقید آشکارای رسانه ها و سیاستمدارا که امریکا 92 میلیون دلار چیه
در یک کیسه شپنش به رحمانوف صدها بار 92 میلیون دلار دادن. یکی همون را گفتن 92 میلیون دلار نزدش تو پرد نگذرونیم باید وقتی تنقیب کردن. در سال 2025 میدونیم که یعنی که 250 سالگی ارتش ایالات متحده آمریکا بود. یعنی که در سال 2025 هم ما میدونیم که برای 250 سالگی ارتش آمریکا پرد کلان یعنی که برگزار کردن که هممون البته کسانی که رسانه ها را تماشا میکنن میبینن که یعنی که در سال 2025 برای 250 سالگی ارتش آمریکا یک پرد کلان برگزار کردن که یعنی که در مسئله خراجاتی که در همون پرد یعنی که بود و گذشت یعنی که حدود از 25 تا 45 میلیون دلار یعنی که گفتن از 25 تا 45 میلیون دلار همین مبلغ هم در جامعه بحث برانگیز شد و گفتن که برای چی 25 تا 45 میلیون دلار ما در یک پرد مصرف کنیم در حالیه که او 25 45 میلیون برای مردم میتونی تو مصرف کنی تا زندگی مردم بهتر شد. یکی پس بلیت نکردن باز گفتن که ضرور است که دولت را شیشه کم کنه. یک فرقی مثلا کلیدی را ما در اینجا میتونیم که نامبر کنیم. اشتراک کننده های اساسی یعنی که همین پرد خدمتچی حربی کارمندان ساختارهای داخلدار دانشجو آموزگار طبیب کارمندان یعنی که عادی اداره های دولتی در برای ساختن صحنه یعنی که چیزای پرادای امریکا استفاده نمیشوند به طور عمومی یگان کس مارشروف نمیبرند اوجا یعنی که فقط تماشای مردم با اختیاریه کدام بخواه اختیاری میرای اشتراک میکنه. یعنی در امریکا حتی وقتی پرد یعنی که همین مسئله این که پرد قیمت وقتی که میخوان برگزار کنن نرخ همو را پنهان نمیتونن کردن آشکارش میکنن دیدی که 92 میلیونش را بکار کردن 25 تا 45 میلیونش مردم برای که 250 ساله شد از دولت ارتش ولی بازم گفتن که این بسیار قیمتی بده نگاه کنید. یعنی این مسئله یعنی که تا حالی را میبینیم که کنگرس جامعه آمریکا همین کارا محاکمه میکنن که یعنی که کار خوب نیست. اکن بیا آلمان هم میگیریم. دولت آلمان یعنی که در مسئله قدرت حربی و پرادایی که هست به سبب تجربه تاریخی فاشیسم که هممون آگاهیم و یعنی که ملت گرایانه یا اینکه چیزای خوب دیگر ملتچگی که داشتند یعنی که نازی ها از پرادای بزرگ حربی در مرکز پایتخت خیلی احتیاط میکنن. آلمان بوندسور بیشتر مراسم‌های سوگند یادکنی را و روزهای دراز یعنی که در مثلا میبینیم که در مسئله قسم یادکنی حربی یا اینکه در همین مسئله ها یا اینکه در مسئله کنسرت های نظامی و نمایش های کسبی را برگزار میکنن. ما میدونیم یعنی که چیزای اختیاری هستند. مثلا در برلین مراسم سوگند تقریبا 400 سرباز نو برگزار کردند اما این به معنای به کشته برآوردن هزاران دانشجو یا کارمندان ملکی نیست. در چاره‌بینی‌هایی که بوندسویر یعنی که اشتراک برای شهروندان عادی تشکیل میکنه اختیاری مجبوری نیست یعنی یگان کس مجبور نمیکنه. ببینیم که سایت‌های رسمی و یعنی که سامانه‌های رسمی نیروهای مسلح مثلا آلمان مردم به روزهای درهای باز و چاره‌بینی‌های عمومی دعوت میکنند نه اینکه اونها را برای خط با دانشگاه‌ها و اداره‌ها و میدان برای مجبوری تماشا کنید. یعنی انمی را میگن چی دولت کوشش میکند که ارتش همچون ساختار حمایت کننده نظام قانون معرفی کنه نه اینکه همچون وسیله پرستش یک آدم. یعنی این مسئله را باید هر یک کدامتون با دقت بفهمید که چگونه شکل و کارها در کشورهای متمدن صورت میگیرد. یعنی آلمان چقدر پول دارد اقتصادی اروپا را کشورهایی که در اروپا حل میکنن آلمان فرانسه ایتالیا یعنی که سه کشورهای ابرقدرت اروپا میان 27 کشور نگاه کنه یگان اینطوری گپا نیست. دولتی که نمیتونه کرده میتونه کرده یک دولتی که یورو را میقپه میسته با نگاهی یعنی که اقتصادی داشتگیش ولی نمیکنه این کارا برای چی خوب دیگه این سوالا به رحمان باید بتیم. اگه بریم اگر گرمانیا را تمام کردیم بریتانیا را میگیریم مثلا. خب
انگلیا که میدونید که یعنی که چی گپ است و چگونه دولت است و چگونه یعنی که کشور است. در بریتانیا هم همه سال توپینگ دی کالر گفتنی به مناسبت زادروزی رسمی پادشاه یعنی که همین چارلز برگزار میکنن. در همون بیشتر از 1400 سرباز و تقریبا 200 اسب 400 نوازنده نظامی اشتراک میکنن. یک مراسم مخصوصی واحدهای نظامی قصری ای، نه راهپیمای مجبوری دانشجو و آموزگارا و کارمندای دولتی و آدمان عادی همچون تماشابین میان یا بلیت میخرن تماشا میکنن یا اینکه همه خیلی کدمیره دعوتنامه روان کردگی باشن میان در تلویزیون ما کامل میتونید تماشاش کنید و هیچ کس مجبور نکردن که هفته ها زیر آفتاب باشن و مشق کنند یعنی که پرچم و نام رهبر دولت با بالا و در بالا پیشوای ملت اوچه رحمانوف در استقلالیت اول نگاه کنید همین 9 سپتامبر اوچه رحمانوف دا بالا میمونن رحمانوف دعا داده است از گویو اوچایت مریم گورسوخته با چی ارتباط داره با یعنی که استقلالیت کشور ولی نگاه نمیکنن هم چاپلوس ها میکنن که دولت شویه نمیکنن میکنه فقط در همون نظام قصر یعنی که کارش انجام میتید نه از او بیرونتر خراجاتی پرای همین تروپینگ ز کالورا در یک رقم عادی همیشه جداگانه نشرش نمیکنن چون که خدر یعنی که از خزینه خودی همین شاه مصرف میشه یعنی که در زیر نظارت پارلمان یا حساب سالانه یعنی که قرار داره همون هم باز در حالتی که از خودی چیزی شاه هست ولی همون هم باز در چیزی پارلمان قرار داره تا اینکه مبادا یگان چیزی از اندازه بیشتر نشه. وزارت دفاعی که کشوری یعنی که دولت بریتانیا عهده داره که استفاده اقتصادی و ثمرناک مبلغ را در حسابهای خودشون نشان بدن. هیچ چیزی نیست که یعنی که حساباتشون غیر شفاف باشه. خوب میتونیم بگیریم از همه در کشوری که بیشتر پرادا میتونه گذاشته فرانسه را یعنی که پراد کلان هست داریم درسته و او را ارتش میگذراند همه شاهدن فرانسه در میان کشورهای یعنی که بزرگترین پراد سالانه خودشه یعنی که انجام میتید پراد 18 ایول که سال 1880 به جشن ملی تبدیل یافتگی سال آزادیشون یعنی روز استقلالیت یا شاه کشتن یا اینکه آزادی بیستیلیا در برنامه سال 2026 اشتراک 6680 یعنی که خدمتچی حربی بوده 310-15 تا یعنی که واسه نقلیات 98 تا هواپیما 33 چرخبال و 190 چند تا اسب یعنی که اعلام شدگی بود. یعنی در دولت بزرگی که یعنی که دولت ویلی که گفته گپا برابر روسیه در حساب داشتن اتم یعنی که هست این همه چیز استفاده میبره اما همین پرد پیش از همه نمایش کسبی ارتش نیروهای امنیتی است. در اینجا اشتراک کنندگان سربازان افسران پلیس ژاندارمری یعنی که پژدرنیکا سوختور خاموشکنها هم یعنی که دیگه یگان گپ دیگه نیست در اینجا یعنی که واحدهای رسمی دولتی ان دانشجو و آموزگار و طبیب اینا در پرد در اینا نمیگذرن با فقط او در پاریژ اما منطقه‌اش نیست با اینو برای پر کردن میدان به طور عمومی مردم مجبور نمیکنند. در سال 2025 7000 سرباز و پلیس ژاندارمری را یعنی که پژدرنیک سوختار خاموشکنها اشتراک کرده بودند. پس میدونیم که فرانسه برای پرد مبلغ صرف میکند اما هدفی همین پردها یعنی که معرفی کردن آمادگی نیروهای مسلح و رابطه همون یعنی که نیروهای مسلح با جامعه و مردم است. پس رسانه ها و وکیلان پارلمان میتونن که ارزشو یعنی که همون چیزی که مصرف شده اعلام کنند. حتی میبینیم که در پارلمان تحقیق میشه و از طرف احزاب یعنی که سیاسی مخالف گفته میشود که چرا همین کار انجام شد. حتی اشتراک کردن چند تا اوکراینی در این پراده که چند روز پیش شدگی به یادتون باشه چی قدر خستن گپ زدن که برای چی همین کار شد این چی معنی داشت. گفته هزار کل پرسیدن که این روزی دولت خودی فرانسه نگاه کنید یعنی که هر یک کاری که میشود مردم اعتراضشون میکنن. پس بفهمید که فرق اساسی را با تاجیکستان امریکا را گفتم بریتانیا را گفتم آلمان را گفتم یعنی که نگاه کنید که چی گپ است. یعنی این مسئله نیست که دیگر بیشتر در این مسئله ما چیکار کنیم یعنی که بحث های از اندازه بیشتر کنیم. اگه در بالا گفتم که او را دیدیم تاجیکستان را میبینیم که ما و شما در وطنمون چی گپ میشود و فرق اساسی با تاجیکستان چیه
در مبلغ نیست، فرق در نظام، در سیستم های، در سیستمی که صورت میگیرد. در کشورهای پیشرفته اساساً خدمتچیان حربی و ساختارهای مخصوص در پرده اشتراک میکنند. شهروندان عادی فقط تماشابینند، نه یعنی که مصالح یعنی که در همچون یک بینن. اونا فقط ساختارهای یعنی که معین انجام میتین. دانشجو و آموزگار ای درس کار برای هفته های تمرین دور کرده نمیشوند. خراجاتی که یعنی که در همین پرده و در همین مشرفگاه انجام میگیرد میتوند مورد تفتیش پارلمان و مقامات اودیتی مربوطه قرار بگیرد. در طورشان آیا همین کار هست؟ نه. رسانه ها میتونن بگن که پرد قیمت بود نوزرو رای، یعنی که به همین هم برای این یعنی که کارا گپ میزنن، یعنی که ولی یگان کس زندانی نمیکنه اونو را که وقتی ژورنالیست همین گپا بگه. مراسم با شخص پرستی و نمایش صداقت بر رهبر یعنی که طریق کارا در یک کشور انجام داده نمیشه. برای پرزیدنت 7 سال میروه، 5 سال میروه. تاجیکستان رو هم طریق نی. در تاجیکستان مثلا تنها پرد حربی نیست، مثلا همین یکی دانشجو و خواننده و آموزگارا و کارمندان اداره ها میتونند برای راهپیمایی استقبال یا اینکه صف آرایی کنند، مثلا ساختن صحنه تلویزیونی جلب کرده شوند که یعنی یک قوه کاری به پول استفاده میشوند و در مقیاس مجبور بودن هر یک چاره‌بینی یعنی که استفاده میشوند دور انداخته میشوند. چقدر دانشجو بهش میشوند میغلطه در پرادایی که در مشرفگاهی که انجام میتید. یعنی این چیزا چی است؟ یعنی بدونید که فرق از زمین تا آسمان است. پس نمیتونیم به انا همین دلیل تصدیق کنیم که همه اشتراک کننده مجبور کرده میشوند. یعنی که در کشورهای اروپایی غربی همینو یگان کس مجبوری نیست، یعنی که با چیزی خودش حتی برای اشتراک کردنش یعنی که همون مبلغی که در ارتش هست میگیره، مبلغی که در کارش هست میگیره و یگان نمود خصوصش کم شدگی نیست. نه که اکس خودت کار که تو پول میگیری، نه، یعنی که دولت هم رو پرداخت میکنه. حکومت باید روی خط اشتراک کننده هاش ترتیب به جلب مبلغ خراجاتی که هست یعنی که باید در اختیار شهروندان بگذارن و اروپا و کشورهای متمدن میگذارن. در اولش که کوشش میکنن نمیکنن نقا. امریکا برای 92 میلیون دادگاهی کردن، برای یعنی که 25 تا 45 میلیون بود. خیلی گپ خبر شد که برای 250 سالگی دولت، برای 35 سالگی رحمانوف چوچکو کرده است. دولتی که خودش مخالف استقلال بود. پس در آخر میرم میگیم که رحمانوف و تبلیغگراش باید بگن که در فرانسه هم پرده، در بریتانیا هم سربازان راه میروند. سربازان یعنی که هسته که همین کارچخلی که گفتم چاپلوسای رحمانوف همین گپ میگن که در امریکا هم تکنیک هست، همین کارا هستن. بله چاپلوسی گرومی هست. در فرانسه دانشجو را دانشگاه هم معلم نمیکشند تو صورت پرزیدنت و بدن خودش بسازه. در یگان کشور امریکایی و اروپایی نمیبرند استودنت تا اینکه با بدن خودش صورت رحمانوف بکشه. یا این برای این کار هفته ها یعنی که با میدان نمیبرند تا این کار انجام بدهند. تو برای زادروزی یعنی که پادشاه قدم بزنن، چارلز پادشاه یعنی که بریتانیا را صورتش با بدنش نمیکنند، در آسمان صورتش نمیکشند که نصف دنیا ایس کانادا ایس نصف دنیا در اختیارشونه. اگر رحمانوف طریقی بود به خدا قسم تجاوز میکنه همه مردم دنیا را. اگر این اختیاراتی که در اطاعت یعنی که این دولت ها هستند، برای چی؟ به خاطر که اینا ظلم نکردن، ظلم نمیکنن. آیا دیده یگان کسا کمتری کنن صورت پوچاشون در زمین بشینن خودشون سوچ کنن؟ ولی فرقیت تاجیکستان از دولت اروپایی یعنی که اولاولی و دوری که چی گفتنی. در آلمان کارمند بیمارستان عین از بیمار دور نمیکنن تو برای یک منصبدار کفکوبی کنه و مجبوری برای بشینه. میگه در بالیسا کسل مرده است، مردم مجبور جمع کنن که به پیام رحمانوف تماشا کنه و الله لعنتت کنه با پیامت که اخی ما کسلی دختر باید وظیفه‌اش انجام بده تو اینکه در بیمارخانه. در یگان دولتی متمدن دنیا مجبورن کارمند نمیبرن در یک جا بشن که تو این کارات بکن، یعنی که اینکه مجبوری بشه قرصک بزن. رنگی کره شدگی تاجیکستان. در امریکا اگر پرد 10 میلیون دلار ارزش داشته باشد، رسانه‌ها رقم نشر میکنن و با چالش میکشن که برای چی همین کار انجام شد و از پرزیدنت حسابات میپرسد، هم پارلمانش و هم مردمش.
در دولت‌های متمدن پرد میگذرد، مراسم ارتش است، اما مارشировка امتحان صداقت به حاکم ایدامو. در اروپا در کشورهای متمدن دنیا سرباز وظیفه کسبی خودش انجام می‌دهد. در تاجیکستان وظیفه کسبی خودش انجام نمی‌دهد. در اروپا دانشجو آموزگار کارمند دولتی میتواند به آرایش صحنه تلویزیونی تبدیل داده شود. درست میشود. در اروپا دیدی امیره که همین کارا بکنن. در تاجیکستان میکنن این کارا. برای چی؟ برای اینکه مردم قدر نداره، ملت به ارزش است. در اروپا کشورهای متمدن از حکومت حسابات میخواهند، یعنی که دما باشه چی حساب پنهان میکنن. پس چاپلوسا را میگیم که خودتون با فرانسه و بریتانیا و یعنی که آلمان و امریکا مقایسه نکنید. اول مثل همونها بودجتی یعنی که شفافتون برای مردم پیشنهاد کنید و تقدیم کنید که ما انم پول انم مصرف کردیم و پارلمان مستقل بسازه، حق پرسیدن برای پارلمان بتیه، اشتراک شهروندان را کاملا به اختیاری خودشون بگذاره، بعد بگه که انا این عنعنه دولت دوریه. در غیر این حالت نه جشن استقلال بلکه یک نمایشی یعنی که وابستگی مردم از یک نظامی واقعا دیکتاتوری شهادت می‌دهد. کشور پیشرفته سربازش برای حمایت دولت آماده میکنه. کشوری که پیشرفتگی بخوته سربازش برای حمایت دولتش آماده میکنه. ولی نظام خودکامه و نظام دیکتاتوری مردمش برای نمایش حاکم صف میکشونه تا اینکه حاکم ببینه او بسیار زور رفته. اون دختر تخشوی بعدی برنامه بگیره بیارش بیا ببینیمش کیه. انمیه دولت داری ما، انمین از نظام ما میتونه دیگه که نه چنین نیست. و این گپایی که تو میگوی یعنی که در تاجیکستان ما تحقق پیدا نکرده است یا اینکه به چنین شکلی وجود نداره. پس ما منتظری دلایل هستیم. اگر به شرطی که چنین چیزی وجود داشته باشد ما همیشه آماده ایم تا اینکه یعنی که در این قضیه گپ زنیم یا اینکه کامونه انجام بدیم و گپ زنیم و بریم. به همون خاطر قضیه را باید کامل هر یک قدم ما و شما باید بدانیم که وظیفه ما و شما یعنی که در قضیه همون وضعیت و حالتی پرد و مارشировка به آن همین وضعیت ادامه داره. برای که توجه بودگی است اونا برای من بچی. خوب بله بیننده عزیز گرامی، الحمدلله خوب برنامه ما تا اینجا با پایان رسید. قسمت اول و بخش اولی که در مورد مارشировка و مارشировка رحمانی بود و با دلایل تقدیمتون کردیم. امیدواریم که دلایلی که پیشنهاد شما شد سبب فهمیش و درک مسئله و قضیه هایی که در کشور میگذرد یعنی که بیشتر آگاه شده، بیشتر میفهمید و اینا هم چی است. فهمیش سیاسی ملت و مردم باید هر چی تیزتر چی باشد یعنی که بیشتر باشد. اگر فهمیش سیاسی ملت بیشتر نشود پس چی یعنی که قضیه برای سالهای طولانی ادامه پیدا میکند. سالهای طولانی این قضیه ادامه پیدا میکند و دیگر راه دیگری برای نجات ما جز از یعنی که نجات یافتن از این عائله خبیث ما دیگر نداریم. امیدواریم که الله سبحانه و تعالی ما و شما را به وضعیت و حالت برمیگرداند تا ما و شما بتونیم در حالت و انجام کارهامون یعنی که کارهای انجام بدیم که بهترین وضعیت و بهترین حالتها را در زندگانی خودمان نصیبمان بگرداند. تنها با فهمیش و وعی سیاسی ما میتوانیم کارهای را انجام بدیم. در غیر این صورت ما دیگر هیچ کار دیگری انجام داده نمیتونیم اگر ما فهمیش سیاسی و درکی سیاسی در قضایای عمومی نداشته باشیم. خوب بیننده عزیز و گرامی، ما کو فعلا در وضعیت و حالت قرار داریم که این وضعیت و حالت ما و شما را به یعنی وضعیتی که امکان انجام کار برای آینده نیک و خوبمون میتواند که ما و شما را ببرد. اگر ما کاری برای وطن و ملتمون که میخواهیم انجام بدیم اون چی است اون با فهم و یعنی که دقت میتونیم اون کار انجام بدیم. خوب ما ماه ایول هم با پایان رسید. البته دیده ایستادید که شکر الله
در تمام یعنی که کارهایی که انجام داده استودیم در کانال، هر روزه برنامه‌های نامه‌ها، برنامه‌های نامه مرا، برنامه سی میکن نیوز و برنامه منبر مهاجر انجام داده استوده و این هم یعنی که از کاری که باید انجام میدادیم همیشه از اون مشخانه خالی نکردیم. یعنی کارمون به شکل باید و شاید الحمدلله که انجام داده استودیم و دیگر مهم نیست که چی وضعیت است، چی حالت است، چی کار شده استوده است، ما بر هر حالتی که هست کارمون انجام داده استیم و مشکلاتی که واقعا هم داریم فعلا هم همون مشکلات ما باقی موندگی است، بازم همون یعنی که وضعیت و حالتی که داشتیم یعنی که باقی موندگی است. هیچ تغییرات دیگر در قضیه همون 100 نفره 25 نفر و قضیه مثلا 150 یا اینکه 25,000 روبل یا که 150 یورو همون 19 باقی موندگی است. یگان تغییراتی در این عدد نیست و ما یکی از مشکلات وزمین ترین مون حالا بعضی هاش با بعضی شکل ها مثلا انجام میتیم که مثلا مبلغ از اینجا از اونجا با کارمندان پرداخت کرده می شود، ولی یک معاش 1250 یورو داریم تماما یعنی که به یگان شکل حل خودش به خوبی نیافته است. یعنی ما نیاز به همون 1250 داریم که میتونن که در یک ماه به 3 بخش هم حتی تقسیمش کنن توسط پیپال انجام بدین. 1250 یورو اگر ما 3 بخش مثلا دهم نهم بگیریم که دهم حتما باید پرداخت کنیم، 19 هم بگیریم که 20 پرداخت کنیم و مثلا 30 بگیریم یا 31 یا 29 بگیریم 30 پرداخت کنیم، یعنی که برای ما چی است؟ یعنی که هم کارگری که در این قضیه کار میکنه و اون حالا دیده است خیلی برنامه را دیده است شکلشون بر شکل خوب شده است و اون هم ساختن همون چیز حدود 400 تا 500 یورو در یک ماه مصرف می شود و این مبلغی که 1150 مصرف می شود بیشتر معاش پرای همون کارگر هم نیست. حدود تا 500ش در چی می رود؟ در همون یعنی که ای می رود. به خاطر چی؟ به خاطر که کردیت می خرد همین و اگر به شرطی که یک برنامه دیگری پیدا کردگی است در یک ماه در یک سال 8000 یورو بوده است. 8000 یورو یعنی بهترین برنامه به خاطر ما اگر کدامی که میخواهد که اصلاح یعنی که برای ترجمه کردن به 4 زبان و بسیاری از کارها را توسط اون انجام داده می شود یعنی که همون است. ولی خب دیگر واقعا هم این مبلغ خیلی مشکل است به خاطر یعنی که شکلی بهتر انجام دادن و همون خاطر خوب دیگر همین حالا 1250 اگر هر ماه هر 10 روز پرداخت کرده شود و تقسیم کرده شود که ما توسط پیپال انجامش بدیم یا که توسط یعنی که هر چیزی که امکان دارد در روسیه هم باشد مشکل نیست، راهی یعنی که انتقالش انشاءالله که هست هیچ مشکل نیست و حساب‌های معینی که از سنوده میشوند و در اینجا هستن افرادی که به اون میرسونند. مهم یعنی که کارمون ما انشاءالله که باید انجام بدیم. پس برادرانی که میتونن انجام داده در مورد کمک کردن، چون ما برای استقلالیت و 35 سالگی یک برنامه تاریخی باید آماده کنیم واقعا خیلی یعنی که زحمت زیاد طلب میکنه ولی خوب دیگر نداریم یعنی که امکاناتی که همون کار انجام بدیم. ما خواستیم برای 35 سالگی خیلی که سالهای قبل کردگی بودیم برای صلح و برای دیگرش خواستیم برای 35 سالگی علالاقل یک 5 برنامه یعنی که مهمی تاریخی با شکل بهتر انجام بدیم ولی یعنی که اون چیزی که باید نیاز داشتیم با اون نتونستیم یعنی رسیده، چون امکاناتی که برای ما لازم است اون امکانات وجود ندارد. ولی خوب دیگر خدا خواند که بتونیم کاری انجام بدیم ولی لااقل اون برادرانی که مثلا 4 تا معاش دیگر را پرداخت کرده هستند الحمدلله تا جای خوب با مشکلات میرسند ولی مهم که حل هستند الحمدلله. یعنی یک روز دیر می شود 5 روز دیر می شود میرسد ولی همین 1250 که هست یعنی که کاملا یعنی تماما حل شدگی نیست، مقصد تماما حل شدگی نیست. این امروز یعنی که پنجم است باید من تا هشتم یعنی که یک قسمی اولش بسپارم تا اینکه دهم در دست اون باید مبلغ باشد تا اینکه کار پیش رفته دست سازی تو 370 برنامه را یعنی که منتج شدگی است. دقت کنید از شما 360 تماشا دارید
تا 370 монтаж شدگی است. هر روز الحمدلله یک برنامه монтаж کرده است. یعنی ما باید تا آخر ماه علل اقل تا 380 برنامه را یعنی که монтаж کنیم. منظور 380 نواری نامه ها از ناحیه ها و به این مسئله برمیگردد به همون کمک شما نگه که من خب $100 دارم کمکم چی میشود، ولی اگر از $100 کم مشکل است انتقالش، از 100 یورو بالا که باشد یعنی که 100 یورو باشد امکانی قبول و امکانی یعنی که پرداخت اون وجود دارد. به همون خاطر کوشش کنید کاری را انجام بدیم تا اینکه ما بتونیم ایستادگی در مقابل این بزرگترین تلکانال های میبینید در چی اوکراینی باشد، چی داشت باشد یا چی دیگرش باشد و کمک مردم نیاز دارن. ما کو در حالتی که با بعضی رکلام میکنن اونها این کارهای انجام میتید، پس ما واقعا نیازی مبرم داریم به خاطر انجام کارهایی که انجام داده ایستادیم. دیدید که ما به هیچ حالت و به هیچ وضعیت یعنی که تسلیم نشدیم و تسلیم شدنی هم نیستیم. وقتی که امکانی عمل کردن کار هست پس باید یعنی که زحمت بکشیم. او پولی که جمع میکنه با حسرتتون نشود. میتونید که یا بیزنسمن امینه باید که من همی 1150 هر ماه 3 تقسیم میپردازمش، یعنی که من میتونم که امینه پرداخت کنم مثلا این ایقه به این شکل، یا دو بیزنسمن میتونن که این کار انجام بدن مشکل نباشد. ولی بازم میبینیم واقعا بخت و دهشت است که یعنی که این قدر گپ زده ایم که ما هدفمون چی است، به خاطر کاری که دیده است کرده ایم شما خودتون دیده اید. پس باید همراه بودن فراموش نکنید تا اینکه ما بتونیم کار را انجام بدیم. این چیزا و وضعیت‌های مهمی هستند که یکدیگرمان باید ما بیشتر و خوبتر بفهمیم و بدونیم و کاری که انجام میدیم اون باید یعنی که به شکلی بهتر انجام شود. و برادران که در اینجا می نویسنتون شخصی نکنید دیگه. مدیریت رو وقتی که دیده که یکون کس شخصی یعنی که خطاب شد با یک آدم کاربر کرد او دلیتش کنه، بلاکش کنه. یعنی در اینجا در کامنتاریا نام یگون کس نگی، همین تا یگون چیز برای عمومی موضوع داشته باشه بنویس. یعنی چت اینجا چتی چق چق نیسته. سومایه هم یا مردکه اگر که کدمت هم گفته گپا فقط سومایه دیده است گفته گپا نوشته است. 80% همین بچه‌ای که در تاجیکستان به خپن شد گفته گپا همین چی میگن همین نومی دختری قطعی صورت یا دختره میمونه قپیدگی علاوه 200 500 800 هزار شگرفتگی یکی مردک نمیفهمه فقط هم یه دختر ببینه قفوش میدوه دیگه گفته گپا کم تاریختون رو نگاه کنید دقت بدید دیگه هم یه دختر دیدی همین فقط نوشتنش میگیره که ای یعنی این فلانیه باید ما بنویسیمش. یک چیزا باید همه وقت دقت بدید بیننده عزیز گرامی تو یعنی که خودتون غلط به اون کاری غلط دست نزنید. و همون خاطر خب برای هم یعنی که دقت بدید اینمی آدمی که نوشته است از همیشه معلومه که کدام کی است کدام یعنی که چوبگه. و همون خاطر یعنی که چوبگه را همی که دیدی حقارت کرد تحقیر کردن بلاکش کنه یگان نمود خیلی یعنی که دیگه رحم خوردن در کار نیست. چوبک اصلاح نمیشه برای که اون خداوند هم خیلی چاپلوس آفریده است تا اینکه همون خیلی بلسه همون خیلی بروه تا اینکه به همون وضعیت. بیننده عزیز گرامی در تدپیسات کردن به شبکه اصلاح مدیا الحمدلله 80 نفر یعنی که در همین برنامه تدپیسات کردن 82 نفر یعنی که این خیلی یعنی که عددی چی از ما از روز دوشنبه نگه دارم یعنی که 500 نفر تدپیسات کردن. پس دیگر ترسیدن تو نه کنار مونه مثلا تدپیساتتون انجام دادن بگیره و تلگرام اصلاح همچنین و اصلاح لایف همچنین و اصلاح مدیا همچنین. ان شاء الله ما کارمون انجام میدیم. هیچ وقت ولا تهینوا ولا تحزنوا و انتم الاعلون ان کنتم مؤمنین. ما ایمان کامل داریم که ان شاء الله ما کاری را انجام میدیم. خوب در قضایای عمومی دیگر زیاد گپ نمیزنم. ان شاء الله که الحمدلله بچهای نورآباد خیلی خوب کار کرده هستند. برنامه نامه ها از ناحیه ها از نورآباد تقریبا هیچ برنامه نامه ها نیست که از نورآباد نباشد. البته بعضی گپاشون تکراری است اما میخوایم دیگه یک مسئله را تکرار نکنن دیگه قضیه دیگه را ببینن. همین یک گپ گفته بچهای نورآباد دیگه او رو تکرار نکنید و قضیه دیگه اش بگذاری دیگه طرفش بسنجی. همین یا آدم گفتن دیگه یعنی که قدر خوبی نداره دیگه بخشش نگاه کنید. یک جماعت دیگر را بسنجید یک منطقه دیگر را بسنجید یک کار دیگر را بسنجید تو اینکه همه نقطه‌های
یعنی که نوروبوت گفته شود. بچه‌های رامیت هم ماشاءالله بهترین، تقریبا از برنامه 371 72 به این طرف دیگر تقریبا در 70% برنامه‌های نموها از ناحیه‌ها یعنی که از رومیت معلومات هست که این خودش دلالت بر یعنی که کار کردن بچه‌ها میکند. الحمدلله بهترین. پس بچه‌های نوروبوت کار دارن، بچه‌های رامیت کار دارن، بچه‌های وحدت کار کردستن و بچه‌ها از کانی بادام از اسفره بعضش کارشون انجام داده استن. کارتون انجام بدید انشاءالله که از داخل خوجند کارشون انجام داده استن تا جای هم معلومات خوب روان کرده استن. انشاءالله که ما کارمون انجام میدیم. از رودکی تماما گفته که بعد رفتن عبدالغفارزاده حکمت رو دیگه مردک ولی تو ظلم نکنی یگون چیز نمینستن. مردم رودکی نگاه کنید، ظلم کم نشده از در رودکی. هر چیزی که دیده ایسی و این سلیموف نگاهش نکنی، روان کردن بگیره ظلمایی که در رودکی شده است. شما منتظر نوار نشر ویدیو نشی. نوار نشر ویدیو مقالای مهمه که بر اومده است از حوزی انا که تو می نویسی که بعد نموهی سنتیابر اون مطلبی تو ویدیویت نشر شود. اگر حوزی ننویسی در بعد که یعنی که اون سوی که 382 و 83 84 نشر شد بعد که نوشتی بعد در نویابر نشر می شود. برای چی؟ برای اینکه ما دولت نیستیم که در حال نشر کنیم یعنی که بتونیم منتج کرده، در حالی که بچه‌ها با بد یعنی که در وضعیتی یعنی که سخت‌ترین کار کردن و بهترین وجه کارشون انجام دادن. ولی بازم باید ما کوشش کنیم تا اینکه مثلا در نوشتن و در معلوماتی که میرسد باید معلومات بیشتر بیاد. ای سیوش امنیتی نوروبوت معلومات بیشتر بون لازم داریم. معلومات رسیده است. هر چیز خیلی که میتونه این پسنا خسر بچه ایو که چنان داره سیوش و کوشش کنه که خسر بچه معلومات بیشتر روان کردن بگیره تو اینکه گپی که کاری که میشود انشاءالله ما بتونیم در موردی بزغالا کارمون انجام دادن بگیریم. وضعیت یتیم واقعا هم بزیبای یعنی که معلوم است که یتیم دیگر در یک حالت خیلی بد قرار دارد دیگر در یگان نمود خیلی یعنی که حالت و وضعیتی نیست که ما کمین تر بتیم. خوب انشاءالله سبک هم سبک اسمیرت یعنی که این چیزو امکانی انجام دادن اون امکانی با وقوع پیوستن کارهای گوناگون نسبت اس مخوف انشاءالله که وجود دارد. خوب دیگر همین بدن اون چیزی که ما گفتیم. وضعیت جهانی خیلی وزمین است. وضعیت جهانی خیلی وزمین است یعنی که اون چیزی که امکانی انجام دادن در مسئله وضعیت امنیتیتون خودتون مثل فکر میکنید باید بدونید که یعنی که کارتون در کجا قرار داره، در کدام وضعیت قرار داره تا یعنی که با مشکلات مواجه نشید. و در روسیه برای ماه سپتامبر همین انتخاباتی وفق که تمام می شود بعد شروع می شود به چی؟ به یعنی که موبیلیزاسیون سر می شود. اما خاطر بچه‌هایی که هستید دقت بتید 95% بچه‌های جنگ بردگی همش کشته شدگی. 95% جنگ بردگی همش میمیرن. یعنی خیلی نیست که اقلا زنده موندن 50 تا 50 باشن. 95% رفتگیش میمیرن. یگان راهی وجود نداره. اما خاطر خوب دقت بکنید در قضیه یعنی که رفتن به جنگ. خوب خلاص انشاءالله که منتظر وارد شدن بچه‌هایی که میخوان صحبت کنن هستیم. ما یعنی که در انتظار همین هم. بله خب غیر از این 1250 یعنی که تقریبا 125,000 روبل می شود یعنی که هر ماه این غیر از 125,000 روبل می شود این با 33,000 دیگر هم یعنی که از یک چیزی دیگر حالا قرض داریم 30,000 دیگر یعنی که قرضدار هستیم. بله 30,000 روبل 30,500 31,000 است همینطوری است یعنی که ما قرض داریم. امیدواریم که انشاءالله در این هم برادرانی که امکانی انجام دادن این مسئله هم هستن پس تماس بگیرم تا اینکه انشاءالله این قضیه هم هر چی که بچه‌ها یعنی که تکمیل پره میشوند یعنی که هست. بعد بچه‌هایی که میگفته که برای انقلاب کارهای انجام میتیم آماده ایم
تماس ببرید برادرانی که منظور سرمایه گذارهای هستند. بسیاری از کارهای خوبی هست که انشاءالله انجام دادنش امکانی وجود دارد، پس تماس بگیرید تا که انشاءالله بعضی از کارهای خاصتا 4 نفر 3 نفر 4 نفر یعنی که خلاص در حالت آمادگی که قرار داشتید انشاءالله که تماس بگیرید تا بتونیم کاری را انشاءالله که انجام بدیم. خیلی خوب دیگر برادران و خواهرانی که امکانی صحبت کردن دارن مرحمت صحبت کنن. اون چیزی که خوب منتظری وارد شوی انشاءالله برادران و خواهران هستیم. هر کسی میتونه داخل شده مرحمت داخل شود. اگر بگید که نه توسط واتساپ زنگ میزنیم توسط واتساپ زنگ میزنیم، مشکلی وجود ندارد. در مرحمت توسط واتساپ کسی زنگ زدنی زنگ بزنید. خب بچه‌هایی که از رومید می نویسم طلب دعا کردن الله حفظتون کنه، خداوند موفق میکنه تا اینکه این بدبخت از سر قدرت هر چی تیزتر دور کنیم انشاءالله. بچه‌های وحدت نوشته ایستن، بچه‌های امید نوشته ایستن، بهترین خداوند حفظتون کنه برادران. و انشاءالله که دلاورم خیلی جمعیت روز با روز نوشته ایستن انشاءالله کاری که باید انجام بگیرد انجام گرفته است. بهترین ها. خوب ای خرسند میرزای و نویسید که آیا رئیس وحدت موندنی شیخ آزاده یا نه بیوای جوگی 37 با یک قدرزی و غارت کردگیش که بیوای جوگی 37 چو کرده باشه اینقدر پرابلم ای کرد، اینقدر خیانتی که برای این ملت کرد. در مورد یک برادر ونجی که در اوکراین کشته شد من گفتم که اینو از زندان میبرنشان از زندان و همین خیلی کشته میشوند و بدانید که اینو یگان نمود خیلی رحم ندارن و فقط ما و شما ملت تاجیک برای چند برای کشته شدنیم، برای یعنی که باید قیرمون کنن، یعنی که برده هستیم. باز تصمیم دارد پوتین که در پس از انتخابات سپتامبر 2025 یعنی 26 که همین انتخابات پارلمانی وقتی میگذرد پوتین باید با چی کنه موبیلیزاسیا را سر کنه. موبیلیزاسیا را وقتی سر کرد بدون 500,000 سرباز باید که بگیرد. نه اون خاطر قضیه یعنی که عادی نیست، قضیه عادی نیست. پس سخت بچه ها باید به دقت باشن. کشورهایی که دیگری که میتونن رفته بهتر است که بروند، براشون خوبتر و بهتر است از اینکه در یعنی که چی باشن در روسیه قرار داشته باشه، چون روسیه دیگر جای امن نیست تو وقتی که وضعیت به یک حالت خوب تبدیل نیابد. بله و بله تو بچه‌ای که منم میگم که وقتی که برنامه بود برنامه ما صحبت ما انجام دادم گپی که یعنی که گپ میزدم گپا گفتم گشت صحبت شما هست اگر گپ داشته باشه. خب بله اگر که زنگ تلفنی مرحمت اگر میخواهید که توسط برنامه یعنی که صحبت کنیم اگر که صحبتی داشته باشید. نمیدونم سیلکه ماندشتگی نیست در برنامه سیلکه ماندگی در نظرسنجی هم اشتراک کنید. نظرسنجی که هست در اینجا یعنی که در نظرسنجی لایف اصلاح لایف خوب هست. نظرسنجی که در
اصلاح مدیا نمیدونم که در اصلاح مدیا گذاشتگیش نیستم. یعنی سیلکا موندگی های فکرم سیلکا در اصلاح لایف موندشتگی. پس بچه ها در اصلاح مدیم سیلکا را بمونه تا اینکه بچه ها در آماده بتونن. سیلکای در اصلاح مدیا موندگی نیست. بله، یعنی که سیلکا در اصلاح مدیا موندگی نیست. سیلکا را در اصلاح مدیا بمونه تا اینکه برادرانی که در اصلاح لایف گذاشته شدگی است. من دیده ایستم که در اصلاح لایف هست ولی در اصلاح مدیا نیست. پس سیلکا را بگذارید تا اینکه بتونن، یعنی که بچه ها وارد شوند. در اصلاح لایف هست، در اصلاح مدیا نیست. در اصلاح مدیا گذارید بچه های، یعنی که ملیس های 5 واقعا هم بچه های که مهاجرا را شانتاژ سر کردگین. اگر بهرامی سلام بس نکنی شانتاژ، به خدا قسم زینای کردگی با زنکای شدور تا گپ میزنم. به خدا قسم بهرام رئیس ملیس های 5 من ترا رنگی انسان حوزی گپ زده ایسم. ای سوزی با دستی اکت سر کردگی دیگه خبی اوش نگم. تو زنکای شدور را چیکار کردن؟ تو بدون که زنی یک کس فلان که زن تا میدونی چیکار میکنه. این قویده انگوش نکن رنجه بده، یعنی که بدر گفتنی که تو، یعنی که بدری تو همون انگشتی که گفتگی به مش نزننش. همون خاطر شمسلوزاده بهرام دقت بکن کارای انجام داده است. به خدا قسم رستم ای به این شمسلوزاده ترا شرمنده میکنه. لوبوی کاری که انجام داده است اینومی تا انجام داده است. بعد غرقی مایتری میکنه مرا، یعنی که شاه بچه موندگی زنکای شروع را تجاوز کرده است. یعنی که به خدا قسم من قسم خورده استم، قسم حانیسی من میگم همون کارا کردگی نومیم زنکا را میبرم میگم که تو چیکار کردگی فلانی را چیکار کردی در کجا در خانه خودت پناهنده در خانه خودش زنا میکنه لعنتی. یعنی این تمام شکل کارش انجام میتیه. و همون خاطر یعنی که گپ بیشتری بعد گپ نزنیم. یعنی که رئیس ملیسای 5 خوب دقت بکن، یعنی که کارات انجام داده است. کارای انجام میدادگی کارای بدن، یعنی این کارای نیستن که یعنی که تو به این کارات یگان یعنی که گپ شود. به همون خاطر خوب دقت بکن تو، یعنی که وضعیت و قضیه را به شکل نکنی که یعنی که بازم وضعیت تربتر شود. میدونی که همه گپا و کارایی که میکنی دما میرسن، یگان جوش نورسیده نمیمونه. همون خاطر دقت بتی در کارایی که انجام میدی. یعنی که ما از پیش خودمون گپ نمیزنیم. میدونی که هر گپی که میزنیم توسط دلیل، توسط یعنی که بدون دلیل ما یگان گپ نمیزنیم. می ای توبه ای توبه، واقعا هم دهشته. به خدا قسم این کارایی که مقامات رحمانوف انجام میتین یگان تاشا یک انسان انجام نمیتیه، برای که کاری انسان نیست. ای کاری انسان یعنی که از انجام عملها و جنایت هایی که مقامات رحمانوف انجام میتین در منطقه ها و ناحیه ها، اینا از دایره انسانگری کاملا برآمدگی هستند. انسان عاجز است از عملکردهایی که مقامات رحمانوف انجام میتین. پس خب الحمدلله معلومات خیلی زیاد از انجام رسیده است. انشالله با نزدیکی برنامه همدانی را نشر میکنیم در کلوتا و دیگر برنامه های دیگر هم انشالله که رفته است. برای همین جمعه مبارک گفتن من اینم یک برنامه دیگر یعنی که آماده شدگی است. انشالله اینشم نشر میکنیم. همه چیزایی که ما یعنی که در اختیارمون رسیده است انشالله که ما انجامش میتیم. چرا؟ چون کارهایی که باید انجام تیم اینا همش
قضیه چی است؟ قضیه یعنی که ملی هستند. باید در این وضعیت ها باید همه آگاه باشند تا اینکه چی گپ است، چی خبر است. وضعیت مردم باید بیشتر و خوبتر بفهمند. خوب دیگر اگر برادران و خواهرانی که امکان سیلکت در یوتیوب نیست، بله نمیدونم سیلکه را در همون چی موندگی هم در اصلاح میدیا موندگی هم سیلکه را نمیدونم که چی خیلی سیلکه را موندگی نیستن. خب سیلکه در اصلاح لایف هست و در سیلکه را در چی هم گذاشتگی هم در یعنی که چون دارد در اصلاح تلگرام هست در همون یعنی که بخشی که چیزو هست. السلام علیکم و رحمت الله. سلام و رحمت الله. سیلکه را در اصلاح میدیا بذاری. خوبی برادر؟ الحمدلله. شما چه خبر دارید؟ الحمدلله خوبم، خدا را شکر. آواز هست یا نیست؟ آواز بله من بله آواز هست. آواز هست. چه داره؟ چه خبر برادر؟ سلامتی چه خیر کارو برادر؟ الحمدلله خوبم، خدا را شکر. خوبه. یک خواستم از شما پرسم، معلومات شما بسیارتر هست. در فیسبوک ها دیدم که میگن که در مسجد کنسر موندن. همین خبر دستاویر نباشد یا نه؟ همین پرسم گفتم که بعضی نگاه کنم که در صورت معامله هم هست. من گفتم یگان کارخانه مکتب باشد یا مسجد در حقیقت مسجد نه باشد. همونجا قالین نگاه که مسجد در یگان جو او طریق قالینی که برای صف میکنن نمیمونن. او قالین مسجد و این یک چیزی عادی ای. ولی این در منطقه های رشت، نورآباد، در منطقه های کوهستان مردم ولی او وضعیت و حالت مردمی سوخت با بخیل خوبتر است از مردمی غرم، از مردمی رشت، ژرگتال. اینو وضعیت اونو بسیار بزیب است. یا امنیتی 50 ملا را جمع میکنه میبره، تولدش 96 ای 95 ای 96 ای میبره لوبای کارشون میکنه در نورآباد. رئیس ناحیه خط استکاش هم تقپیدگی من اسلام حقارت میکنه، پیغمبر حقارت میکنه، در پیش ملاها اسلام گناهکار میکنه. مولو گام نمیزن، جواب نمیدن. ملاها خپند با میگه که همون آدمی که از نورآباد مینویسه همون را بسپورش، میگه که ما را غم نتیانی یا یکی ای امنیتی ها الله میدونم. مستعان. اگر در سر سلا بندی برای یا ریشت کلام باشه، تولدش 96 از بلجوانه یک کودک پدسن، یعنی که حدسان مردم نورآباد رنگی غلام کرده سیاوش نومش در نورآباد. من او را او خسروچه پدسان هم ای دیگه منطقه است. خطو نکنم منطقه یک بلجوان از منطقه ختلان آمدگی برای تجاوز مردم نورآباد و یتیما مردم نوروباد هیچ گفته جواب مردم نمیتونن. خب دام میشن. گوسپند واره 50 ملا را جمع میکنه میبره لوبای خیلی حقارت اسلام میکنه، الله میکنه، پیامبر میکنه، خب میکنه، ملا گوش میکنه در پیشش. فهمیدی؟ الله مستعان. یک امنیتی یعنی ببینه که حکومت رحمان انا اینا سرنگون میکنن، تحقیر خدا، پیامبر، الله همه را اینا تحقیر میکنن. یعنی که بیسوادن، فقط هدفش پول کندن، ظلم کردن. زنگ میزنه در پیش پدر همون بچه میروه، زنگ میزنه با تلفن، تلفن پدرش جواب بگه. او بچه تلفن پدرش جواب میگه، میدونه پدرم زنگ زده است. رس که تلفن ای دستش میگیره، ها تریش دوری تموم. تو قطعی محمد اقبال گپ میزنی 150,000 روبل روان کن. این مردم هم اکجان مالی 150,000 روانت میکنم پدر ما سرتی گفتم. یعنی که الله فکر الله. مردم از زد شمارت کرده رنگی که مغلا در آمدگی بودن در عراق و در دمشق در همین منطقه می اومد میمون میگفت سر تمی جوان من شمشیر را فراموش کنم میرم شمشیر را میگیرم میرم تا بشی سرش هم تریم موندگی سودگی بتونه که مغل برابر شمشیرش را بکشش. انا که این همین امنیتی ها در منطقه های رشت، در منطقه نورآباد مردم با انا همین خیلی تجاوز آوردگان. در ژرگتال یا زنکای
ҳамун бахшиша ки завиражения моёи мардакоро мегира дар дуруни вакуум мемона меҷиқа кайф мекардаст ҳамун ва плошона мезадаст мекардаст. касали будааст че Башор Асад кормандошу ӯ қотилое ки қапидагиен и қотилои Раҳмонов ягон фарқият надоранд. ба зидди иё мубориза кардан, ҷанг кардан ба худо қасам фарз шидагӣ аст. Инҳоро ман аз пеши худам нагуфтаистам. оли шумо ӯ сурате диде дар дуруни масҷид, ӯ ҳичие дар дасти ман наворое ҳастанд ки духтарои полуголе дар дуруни масҷид рақс кардаистанд, нофурӯштофтаистааст дар дуруни масҷид. и ки сурати Раҳмон як тарафи масҷид задагианд, ӯ масҷидо ҳозир ҳамаш дар ҳамн меҳроб намондагианд сурати Раҳмонова, дигар дар долони масҷид сурати Раҳмонов, сурати қаҳрамонои Тоҷикистон дар ҳамаи масҷидҳо задагианд. аллоҳ мустаъан ҳамун муллоҳоям медонам, муллоҳои продажам медонам ки баъзеш ҳастанд ки муллора ҷарраша Раҳмонов қати мақомотиш буровардагиай, дигар намета мардума талхакаф кардагианд, инамета валлоҳи қасам милиса занша таҷовуз кардагиай, валлоҳи милиса занша таҷовуз кардагиай, занш омадаги гап загиай, занг мезанам мега ҳазрат занма талоқ кардам, милиса занма талоқ, зан раиси милисаи 5, раиси милисаи 5 Баҳром, яъне ки Баҳромзода ами Шамсулло гуфти гапо, Шамсуллозода Баҳром Салом зани занакои шудора заношона таҷовуз мекунад, яъне ки гуфти гапо мега гап назабо. Муҳаммад Иқбол ин беҳад гузаронд, гем рамкаи гузаронд, ин воқеан гӯш кардан як аламовар, дардовар. Лекин ман савол медам ки баъзе одамое ки чӣ гунда мақомоти инсофдоршон будагист ки ӯ нигоҳ мекунанд. инсофдор дар мақомоти Раҳмонов вуҷуд надорад. манзур аз ӯ инсофдора фармон гӯш мекунад. ӯ инсофдор кори ами агар ягон гап зана хоиниш мегӯяд. ҳозир ами агар гапе зад, гапша бугӯй не, тамом ту хоинӣ, дигар раҳ надорӣ. барои ин ки хоинат нагӯянд любой кор мекунӣ, хаб мекунӣ. мега шефм занам омад, мега я бачаи пацанай бо ай минтақа Кулобай, мега занам омад идораи амният, мега раис гуфт ки зан зур будааст, некида зан зур будааст. Муҳаммад Иқбол бахшиш гаптона будам. шаклҳое ки анҷом додаистанд, ино на ба мақомоти Раҳмонов раҳм дора, ба мақомоти амнияти худаш ва ӯ мақомоти имондорам дигар ягон коре карда натонистаистанд. фақат қиёми мардумӣ мондагие то ин ки ягон коре ин миллат анҷом будия. дар ғайри ин сурат любой кортон мекунад, любой хел таҷовуз кардаистааст. طوری باشد خیلی انشاءالله دور نمانده است. لیکن من وقتی که در تاجیکستان بودم یک قصه شنیدم، آدم در خوجند قپیدن و وای بود تهمت کردن و بعد در فرزندای دخترای امامعلی گپای پرت و بلند زدن. دورنی بروک گیم حقارت و کیمتاز زدن. با او گفتی او برادر گفت تو پرزیدنت دختراش داشتن بازی، او با تکرار کرد که من دخترش اون بکنم فلان بکنم. بعد خلاصه فهمیدیم که او پرزیدنت گوش نمیکرد. یک امنیت‌ها یک خودشون مافیا کن نمیدونم کی در اطاعت میکرده باشند. مثلا که پرزیدنت دختراش که پرزیدنت نکردن. این واقعا 15 سال پیش در خوجند شد. گوش کن. حاضرم این کار هست. مثلا من چند مثالی که این نو در امید بچهای مثلا تاکسیستا 80%ش بزه. همین رو فهمید. تاکسیست کار میکنه بزای، یعنی بزای. یگان نمود خیلی فکر نکنه که تاکسیست میشینه میکروفونش تلفنش گران میکنه، امیر رها جزیره نامه دیده است، دولت یگان کار نکرده است، همتری تو اینکه تی یگان گپ زنی وقتی گپ زنی از نفس میکنه و برای میتیه دوجه ملسا اونا رو نمیقپن. حتی امنیت با تاکسیست چیکار داره؟ ولی میره لوبای خیلی کار میکنه، کوشش میکنه که پرابلم کنه. هدف اینو چی است؟ هدف اینو تنها یعنی که مردم فریب کردن. یعنی تاکسیست، یعنی که بسیاری از افرادی که کار میکنن، رئیسای جماعت و رئیسای محله ها، دمکومو، همینا هدفشون معلومات جمع آوری کردن، ماملسو دادن و یک جای با اونا چیکار میکنن؟ پول میخرن و یک جای با اونا پول کار میکنن. هدفشون پول کار کردن است. محمد اقبال من گفتم که فهمیدم که از پسانو که یک امنیت خودسرانه بیسپریدلی کرده است. ملت تاجیک گروسید میکند، پول میگیرد، چیکار خواهد میکند، کیفش بسازد. لیکن در اینجا ما میدونیم که تمام مافیا خودش هست، او جو نگاه میکند، او میمونه میگه همه ملت تاجیک
همچنین امنیتان کارو میکنن. رستم کماندای خودش داره. هر یک داماد کماندای خودش داره. نباید بفهمی. امردین نقشو کماندای خودش داره. رستم کماندای خودش داره. زویر کماندای خودش داره. یعنی که هر یک افراد این اویله کماندای خودش داره. ولی کماندای رستم و کماندای امردین با قوترن. اینا بفهمی باید. اینا رستم یه آدمی که می مواد مخدر میزنه دیگه واپشه نمیدونه که چی گپ در دنیا. در دنیا چی گپ رفته است معلومات براش میگیرن میارن میرسونن هر شکلی که میخواهن پول کار کرده است. هدفشون همین است. اینو دیگه یعنی او خبر ندارد یعنی ملت از جون کردن این امنیتو گذرانده استان مردم ضد حکومت در حکومت رحمانوف یگان کار کرده میتونه زنی رستم. فهمیدی؟ زنی رستم شکایت فهمید کوشش میکنه که همون شکایت را به شکل حل کنه. یعنی دلش به شوهرش میسوزه یا امر میکنه که فلان ملسه. این از من 5 گفتم اولی فاطمه زن رستم یک کار میکنه که همین شمس روزاده بهرام یک کار بگیره. نه رستم یا عروسه هیچ کار کردن نمیتونه برای که مواد مخدر میزنه عقل نداره دیگه در دنیا چی گپه. نه که فاطمه زنش میبینه همون کارا را به شکل برای اینکه شوهرش پسند کنه کارا را انجام داده است. زنش اینا آزاده تخمینه یا همش یا گفتی گپا همین گفتی گپا کارشون فقط خیلی دیگه فهموش کار میکنه دیگه. اینو در فکر یگان چیز نیستن. خیلی الله مستعان. هی یگان نیست اون مردان نیست در توسن که همین امنیت پیش راهش گیرد. خیلی در تاجیکستان باید مردکا پیدا شوند، رجال پیدا شود. امروز هم دیدم در پنجگین شهر ما سبحان الله با این زنها برو میگن زید تاتر کار کردن نفهمیدم اینو دیونه اینو عجلشون از شده. ای پنجکین یک منطقه دور افتاده حسابه. اینو در هر کاری که میخواهند میتونن انجام میتین. برق در تابستان نمیتین، ظلم میکنن. هر کاری که میخواهند انجام دادن میگیرن. گپ در مرکزای ولایت ناحیه ها رفته است که در اون جاها جای میدیدگی و میفهمیدگی کار یعنی که کار انجام داده استن که به یگان چیز نمیترسن. یعنی اون پنجکین تکانی بادام و اسفره و اینا منطقه دور افتادن اینا را میتونه که خود تماما داشه. ما دیده است که نورآباد غرب و جوره که 150 کیلومتر از شنبه دوره میگه وضعیتشون به کدوم شکله. این منطقه ای مرکزا دور هر جنایتی انجام میتین. یگان که در سنگوار در طویل دره جای استاد نوری و جای میرزا جگه هر کاری که میخوان انجام میتین. قتل، تجاوز، لوب کار انجام میتین. اینا وظیفه‌شون است. اینا تا اینکه ملت اگر یگان کاری نکند نخیزد یگان گپ نمیشود. والله ما بسیار وطن یا مثال شهرمردم تلفن بکنن میپرسن چیکار کنیم گفتارو انتظار انده هم در حالت انتظاری یعنی هم اجدا دارد هم دونش هم در لبش آمدگی هر یک کسی میگه من ناموشو میدم کیو چیکو کرن فقط در انتظار در انتظار که همین اصاب نه منتو بعض مثال همین مثلا مقامات گلونیکو یک تش دو تش گوسفند رو خیلی پاده حیران میکنن هم آبروی مقامات ها میرزن. در همین شهر ما هم میگن یک دو سه تا علیدو هسته میگن هم مدد اشار میکنن ظلم میکنن. دوشنبه هم بسیار خبر دادن همون ظالمایی که ظلم میکنن برای چی نمینویسن مردم پنجکین؟ یعنی که نورآبادی مینویسه از ظلمش، رودکی وحدت مینویسه، رامید مینویسه، برای چی پنجکینتی نمینویسه؟ اخی نمینویسی نمیخواد تجاوزت میکنه میکشه ظلمت میکنه لوبو پرابلم را به سرت میاره. پس بنویس ظالم دیدی بنویس تا اینکه یگان گپ شود. باید یگان گپ شود باید بنویسن. مردم خوجند باید نویسن، مردم پنجکین نویسن. کانی بادامیو نوشته هستن، بچه‌ای که هستن نوشته هستن کانی بادامیو. ولی پنجکینتی نمینویسه، کم مینویسه. برای چی؟ برای کی خپه یگان گپ نیست. ظلم از اندازه زیاد شد ولی یعنی که طاقت دارن حالا هم. میگم سبحان الله تکون انشاءالله پایانش بسیار سهل است. دور نمیبینم این ماشون دور نمیره. خاصتا مقامات چنین که نفت درسته اینطوری باشد خیلی گذرانده است اینا.
کمپیری 90 ساله را زدن، دیدید که 87 ساله بود، چند ساله بود زدن، دنما رو دیدی. یعنی اینو به یگان کس رحم ندارن. رحمانوف ایمان نداره، مقاماتش از رحمانوف کمه. یعنی خیلی که هست مثلا یولا علیکم، هر شکلی که باشه همون خیلی برای شما حاکم میویه. انا همون مقاماتش وظیفه چیه؟ حمایت اویله رحمانوف. ویشکای یعنی که سرحدبانه برای حمایت آزاده، برای حمایت عزیزمو بیزنسمن راست میکنه. 3000 کیلومتر راهی که دولت راست کنه، 2600 کیلومترش مردم راست میکنن. 2600 کیلومتر راه مردم راست میکنه. رحمانوف 400 کیلومتر او راههای هست که برای باشگاهاشو، برای جای استراحتگاهاش راست کردگیه. او راههای مردمی را راست کردگی از رحمانوف بود. محمد اقبال سوال دیگر تیم بخشش در فکر شما کی به پرزیدنت روزستان تاثیر رسانده میتونه؟ کی هم نمیدونم کی هستن با کی تاثیر کنه میتونه؟ یگان کس. نه انا ربکم الاعلا با فرعون کی یگان تاثیر رسانده میتونست. با رحمانو فقط یک چیز تاثیر داره. همین گفت دیگه مردا گوره یکورش میکنی لینکش عثمان میوید تمام دیگه. پدرالات الى جهنم و بیس المصیر روانش میکنی تمام دیگه. یگان چیز برای پفویده نداره. نه عقل، نه دین، نه ایمان، نه فرهنگ، نه مدنیت، نه انسانگری، نه دموکراتیا را میدونه. نه یگان چیز نمیدونه. بازید دینی نه فقط اسلام، بازید تمام ادیان مبارزه بود، بازید تمام فرهنگ مبارزه بود، بازید تمام آن چیزی که یک مردم داشته باشن مبارزه بود. مثلا در پنجکن اجازه نیست که یا اینکه در تمام تورستان اجازه نیست که مثلا 800 کس زیاد در توی اشتراک کنه، 150 کس، ولی میلیون ها مصرف برای تنظیم یعنی که اشتراک میکنه مردم، ولی نزدشتا برای جشن 35 سالگی در حالتی که رحمانوف در شورای 15 زیدی همین استقلال آواز دادگی خودش. همین رحمانوف در شورای یعنی که همین چیز زیدی استقلال، ولی امروز شده است استقلالیت رحمانوف، امروز شده است استقلال کی رحمانوف. تمام. الله گوش کردنش علم آور است. میدونم علم آور است، ولی ما اگر همین خیلی بشینیم، همین خیلی خاب کنیم، همین خیلی بترسیم، وضعیت ما روز به روز بدتر شدن میگیره. وضعیت ما روز به روز یعنی که از اندازه بیرون میرود. به همون خاطر این ملت باید یگان کاری انجام بده. در غیر این حالت یعنی که نجات ما فکر نکنه که رحمانوف پوتین ایا رحمانوف اگر پوتین برود در اوکراین شکست بخوره، یگان آدم دیگه بیاید دولت در فکر آرامی در روسیه خودش باشه، ای رحمانوف دور بروه، یگان گپ امکانی انجام شدنش وجود داره. در غیر این حالت یعنی که مردم خودش میخیزه، یعنی که تغییرات کارش انجام میتید، بعد از اون یگان گپ امکانی شدنش وجود دارد. در غیر این حالت این اویده لکن محمد اقبال من چیز دیدم در هم تاریخ و یا دیدم که هم دولتی که با قدرت بودن زیدی مردم یک نوچیزن. مردم وقتی که سر بردار باور کنه یک آرمی که دارد، یک شاهینی که دارد نوچیز هستند. زیدی مردم نوچیز هستند. حتی یک اپوزیسیونر روسیه نامش چی بود میگفت که پوتین نه سانکسیون میدارد نه دیگر تا مردم روسیه من کرده میتواند. اینچنین چند دولت های دیدم که سیستمی بقوا دارد برای حمایت کرسیش، خاصتا مانند شاهین چیزا درست کردن که حمایت کند یا آرمیشون رو قدرت کردن که ضد مردم خودش باشد. ولی که وقتی که مردم سر برداشت این دولت ها باور کنید هیچی نیست. برای همین اگر چکنگم مردم توجیه اگر سر بردارد باور کنید یه هفته زیدی مردم باور کنید. مردم اگر کاملا بخواهند که کار انجام تیان، انشاءالله که بهترین کارها را انجام داده میتونن. ولی افسوس که یعنی که کارشون یعنی که فقط صبر است. خانه من از کنج است، به خانه من نمیرسه. فکر نمیکنه که نوبت خانه ایت، نوبت مادر خواهر ایت را میرسه. این فکر نکنه که نوبت ایت نمیرسه.
کتاب میرسه. سال گذشته من یک درباره همین نقد کرده بودم که بعضی وقت اینو فهمیدم ممکن که از سببی که سطح زندگی در تاجیکستان پست هست مردم چی فکر میکنن میگن همه یک فرزند دارم او هم پدر و مادر اولیاء رو میخوروند برای او فکر میکنه که من زندانی شوم یا کشته شوم مشکل نیست لیکن از پس او پدر مادر چند خواهر و فرزند هست برای همون شده صبر میکنه ده این لوگیکی که همونو همتریه ده گوش که همین یک سریالی سوریایی یک شیخه که بسیار کارهای غلط هم داره ولی همین وقتی قپن میبرنش مغفر میبرنش این مردم همه میروند پیش هم مغفر میستن میگن تو شیخ اجرا خلاص نکنی ما نمیریم اینجا اون ملیسا گپ زدنش فرق میکنه میدروی در همون اداره امنیت میگه الله اکبر وقتی اذان شد میگه من تورات میکنم نماز میخونم میگه نماز میخونی سیم رئیس امنیت او میگه نماز میخونم میگه تورات کن اقافه من نماز بخون میگه که وقتی که ملا به شکل میشوه که میتونه گپ زدن مردم اقافش وقتی همون آدمی که قپیدن بردنش ایامو قشلاق خش تبار خودش بخیزن برام بگم ما نمیریم تو خلاص نکنی مردم دیگه جبر دیدم جمع میشوه قطعمونو یک گپ میشوه ولی وقتی که ابره پیش ملت عوفش میکنه او تو چی قپیدیش خیلی ما قپیدیمش برای اینکه یا لایک مونده است با لایک ما چیگه میشوه باید لایک نمونه بعد میبرن گفتی گپا رسش میکنن بعد پول جمع میکنن خونه‌اش هم میفروشن برای میتیه تو اینکه عفوش کنه برن ولی اگر همونجا مردم بخیزه بروند طلب کنن 100 آدم دیگری جبر دیده است که در زندان هستن اونا هم میخیزن میروند خشته باشون یک گپ میشوه ولی وقتی شیشتی که من یگون کار نکنن پس بدون که به خوری میبری به ذلت میبری در پیش الله هم خار میخیزی در پیش الله هم ذلیل میخیزی همچون مرد نمیخیزی اگه که زنا که توکلشون به خدا اونا ضعیف هستن بله منم تعودتی برادر نقد کردم که اولش مشکل با ما همین است که ما باخش تاور آودیو نداریم این یک فایدهش همین که اگر چه که نقد کردید اگر انگام منتوی پلید اگر تپیدن اویلا میرد حمایت میکنن و نه تنها باخش تاور با محله با همشهر معامله خوب داشته باشن این آودیو داشته باشن که دیگر رو حمایت کنن لیکن حقیقت دعوت داشتم من که منم طرفدار همین گفته شما هستم که اگر اولی مو اگر تپان بس اولی باید خیزه برود چی اور نومیس اولوی خیش تاور خودش حمایت کنن 100% ولی نیستن آخه وقتی که مردم هم ترسن انا همین وضعیت ای یک کم وقتی که کرد همه خواب کردن از اون من کرد همه خواب کردن اما وضعیت و حالت چی است باید که به یک شکل باشه که کار یعنی که خواب کنن میترسن انا میره ترس ما را به همین وضعیت آورد رسانید میکروفون های آزاد تشکیل کرد تا اینکه به فلان کارو همه خواب کردن گفتن ها یعنی که چیزی قانونی والدین پیدا کرد همه همین کارا رو انجام داد اینا چی معنی دارن اینو معنی داره که ما خودمون با دست خودمون به رحمانوف فور دادیم ما خودمون فور به رحمانوف دادیم امتیازهایی یعنی که بدون انتها دادیم وقتی امکانات بدون امتیاز دادی پس همین تمام شود امکان نداره که یعنی که وضعیت این ملت بهتر شدن میگیره بدتر شدن میگیره در حالتی که اگر این ملت خب بسته خاموش باشه انشالله معامله ها برنامه شما رو بسیار مردم تماشا بکنن و آگاهی هستن روز از روز مردم بیدار شدن و روشن فکری هست من خبر خود به شما میرسونم بسیار خبر میتونم میگن پیاره میگن هستن فقط همین گفت شما که یک قدم یک چی ماندگی داره یکم ترس اگر پیش گیرن رفتیم انشالله بچه‌هایی که سرمایه‌دار هستند در فکر انقلاب یگان کارهای فکر دارن البته یعنی که باید که در تماس باشن ببرویند تا اینکه کارهایی که پروژه‌ای که کشیدگی هستند ما قتل هدفمون قتل کشتار نیست هدفمون کارهایی هست که میتونیم کاری انجام داده تا اینکه ملت آزاد شود راههای بسیاری وجود دارد که ما میتونیم کاری را انجام داده رمضان رحیم‌زاده در سلکترنی همون مجلس سویشنی که میکنه میگه برای اینکه اگر بگم برادر عبدالزاویه پدرت از دنیا گذشت خدا من رحمتش کنه من 40,000 باید اشتراف کنم انا اگر من بگم جمعه مبارک 11,000 اگر جمعه مبارک یگان سند نیست یگان گپ نیست ولی اگر گپ درباره این نمیره گپ درباره ترسی رحمانوف میره گپ درباره میره که یعنی که رحمانوف تو این درجه رو میترسه از شعار از یک چیزی که یعنی تو باید بگوی پیشوا مبارک تو باید بگوی پیشوا نگهبانت باشه تو باید بگوی پیشوا تو را نگهبانت باشه
بعد گفت گپ یگون گپ میشود در غیر این صورت یگون گپ دیگه نیست تختش سبحان الله. میکنه. گفت شما که ما ضد کشتار نیستیم ولی که برای هم دعوت داریم در برنامه‌شون هم دعوت داریم که همون کسی در هم حکومت دارو در جای کلیدی نشستن هم در عقلشون کار فرمود و بیدار شوند نگاه کنند اگر او پیشگیری کرده نتونن پس ما مردم به دست خود میگیریم برای هم دیر نشده او بیدار شوند کسی هست در اونجا که تاثیر دارد میتونه تغییر داده او ندای ما و شما رو شنود یا هم چون که این در شبکه‌ها پام شده همین ظلم و چیزا اینا بیند کم در بود که راست این نتیجه گذراندن آنها برای این کمتر پیشگیری کند اگر نکند بعد گفته شما که مردم خودش به دست میگیرد و حل میکنه برای این به خوبی دعوت داریم اگر نشد به گیله خود میکنم ان شاء الله میشود. تمام خود داخل دو کرد سلامت باشید برادر. بارک سلام علیکم. السلام و رحمت الله. خوب بیننده عزیز گرامی، قبل از اینکه برادر سخنگو را قبول کنیم در گذاشتن لایکاتون کوتاهی نکنید. برادران گرامی لایکاتون را بگذارید و پادکست صفحه شبکه اصلاح میدیا انجام تید. امیدوارم که انشاءالله پادکست هایی که انجام میتید سبب بیشتر شدنی عدد بیننده، سبب بیشتر شدنی یعنی که بسیاری از فهمیش ها و اون چیزی که مردم میتونن فهمانده انشاءالله میشوند. در نظر سنجی اشتراک کنید کنید یعنی که اون چیزی که در مورد مثلا مارشروفکه های جشنی گذاشته شدگن یعنی که کار را انجام بدید. بله سخنگو. سلام علیکم و رحمت الله. به نام خدا با عرض درود و مهر حضرت دامالو پیش از سخن گفتن از تاجیکستان از نام ژورنالیست 50 یورو گذراندن. دیگر روی دعوت میکنم برای دستگیری اون گپ فقط گپ نیو کن از نگاه مادی و رفتاری عملی هم دستگیری کنم. دویمش این که نامه‌ای که چاپ شد از نام اهلی زیا بود کی بود که ایدیک با یک دسته تلخو دنگری خودش رو میرفته است. گفت که تا 2006 سال 2007 ایدیک وانمود میکرد که عدالت رو برقرار کردنی است، رئیس جمهوری خوب است، بهتر است. من به سمعی و اهل زیا رسانیدنی که تا 2006 هفته در اونجا اپوزیسیون بود. سید عبدالله نوری زنده بود، یعقوب سلیم، سهراب کماندیر، این کماندیرایی که در آمده در پیش دو چشمش سوزد مرادی برود رحمانوف خوبم تا مردنش میزدن. برای همین رحمانوف وانمود میکرد که رئیس جمهوری خوب است، بهترین است، برای پیشروی دولت مردم کار کرده ایستاده است. نسام دل اینترنت یک موری خمیلیونی که مادرو زنش هم میفروشد این رحمانوف است. بعد اون که اپوزیسیون برکنار شد و زندانی کرد و پیش کرد و تنها موند و چهره حقیقی خودش نشان داد. برای این محترم اهل زیا شما بسیار ایلوزیا تخیلات به داده نشوید، واقع نگر باشید، ریالیست باشید. آدمی خوب از سر تا آخر خوب می‌ایستد، وگرنه دوینای استاندارد میگن. برای همین حضرت دامنو در موفقیت، سربلندی. سلامت باشی برادر. الله حسن کند. خداوند همه کارایی میکنه در صفحات اعمالتون نوشته کنه. با خدا قسم هر کاری که هر یک برادر میکنه، چی معلومات میتید، چی کمک میکنه، چی یک نظر میتید، چی مشورت میتید، چی یعنی که هر کاری که میکنه یا با منفعت مبارزه است. 5 انگشت بدون یکدیگر نمیتونند که کامل باشند. هر یک کس کاری خودش انجام میده. حتی رسول اکرم وقتی میبرآمدن در راه، مرد ایش میگفت که من خوراک میکنم، ایش میگفت من گوسفند میکشم، ایش میگفت من فلان کارا میکنم، من خیمه راست میکنم تو اینکه در تای خیمه بشینیم. پیامبر میگفت من چیزم جمع میکنم. چرا؟ چون که
خوراک باید پخته شود. رسول خدا شما بچینید، محیزم میگفت نه منم میخوام با شما کار انجام بدیم. ولی این راه همین است. فکر نکنید شما که یعنی که یک آدم من این کارو میکنه، با خدا قسم یک کارهای برادرای خودشون کوچک فکر میکنن ولی کارهای انجام میتین که اون با منفعت از همون افرادی که میلیاردها و میلیون ها دادن که در یگان منفعت نه در دنیا و آخرت برای اونها داره. ولی این برادرایی که واقعا هم از کار خودشون انجام، وقتی که در اوکراین دیدم پنسیونر گفت من 10,000 جمع کردگی ما برای یعنی که جنگ دادم تا اینکه نیروهای مسلح کشور کاری انجام بده، گفتم این مردم پیروز میشه. برای چی؟ به خاطر که واقعا هم اینا میخوان که از کشورشان حمایت کنن. ولی وقتی که ما و شما بدونیم که رحمان و خدمت داره، من میگم که خیلی خدمت داره برای مردم، ولی چی خدمتتون کرده است؟ برقتون نمیتیه، گاز ندارین، آب ندارین، خانه زندگی حلال ندارین، کوچه ها را خودتون ساز کردین، مکتب خودت درست داری، دختر خودت درست داری. این چی کار کرده است برای شما؟ با هدایت و دستور پیش ما زدگی نیستیم. هدایت و دستوری چت جی پی تی را بپرس، هدایت دستورت میتیه. چت جی پی تی بگو как мне делать, نویسد که вот так ты должен быть. ما نمیگیم تو благодаря هدایت و دستور چت جی پی تی. ای با خدا قسم همین چت جی پی تی را بنویس که من میخوام که همین توصیه چیکار کنم، میگه ты должен так делать، یا که تو واسه با توجیه هم بنویسد با میگه همتری کار کن. هدایت و دستور رحمان آدمو در کار نیست. چت جی پی تی هدایت و دستورت میتیه آوازی. رحمان کی خودش که هدایت و دستور را بود چی هدایت میتیه نو معلوم بود پدن نبود. در مورد انقلاب کارمندای شعبه کارهای داخلی من چگونه که در تاجیکستان هستیم هم صحبت شدیم، اونها هم طرفدار هستن. گفتن که در صورت انقلاب با ما به شرطی که زیان نرسانه، یعنی کارد نزنیم، کشتار نکنیم، اگر اونها گویا یگان نفر باید مردمی که هستن ملیسو برادر اکا اما که ما و شما هم یگان کسی دیگه هستن، جیان فرزندای همین ملتن، ولی در اختیار یک رژیم پلیدن. همونو خودشون هم بزرگ شدن از همین رژیم. وقتی ملیسا بدونه که 1,500 معاشش هست، فقط کار میکنه، کارش تهمت دروغ نیست، یعنی که باید به همون کار بکنه زندگی فرزنداش حلال. با خدا قسم اون ملیسا ای او پول ظلمی که میگیره فرزنداش میتیه، او فرزندش هم پگه کوشش نمیکنه، زنش هم پگه حرامی میکنه، دروش خیانت میکنه، زندگیش زندگی حیوانه. این قدر پولی که ظلم کردن مردم جبر کردن، برای که ملیسا جبر میشود از طرف رئیس ملیسا، معاون رئیس شعبه کارهای داخلی و ملیسا مردم ظلم میکنه. همین است. و رحمان و مقاماتش رئیس ملیسا را ظلم میکنه، پول میکنه. همین خیلی سیستمه. وقتی سیستم به شکل باشد که کار باید با مردم به یک شکل خوب باشد، مردم بدونن که ملیسا نمیترسن و همه شکایت هم میکنن، با پروکراتور شکایت هم میکنن، پس این یعنی که واقعا هم یک دولت پر افتخار میتونیم بسازیم. ولی به این شکلی که رحمان و دولت سلطه دولت نیست، این یک یعنی که گروپای مافیوزی، یعنی که اوپیگی، غیر اوپیگی یکم چیز دیگه نیستی. من در نظر دارم بعضی نفرایی که احساسی شده از قصد زیان میرسانن، اونو در نظر داریم، اونها رو ما کنترل کردن نمیتونیم، لیکن یک گروه کوراتور هستن با میلیساها، کارمندان مقامات همکاری میکنن، شتو گویا که اونا وانمود میکنن که باز ما رو بازداشت کرده ایستادن، لیکن ما میگریزیم بعد تا قدبل و ریشاتکه اونجا نمیریم. برای همین حتی کارمندانی شعبه کارهای داخلی راضی هستند، آنها بیزار هستند. باور کنید حضور شما نچینی که در نظر داشتید، همون سرداراشون هم خیلی حقارت میکنن از زن و مادراشون، زیرتوبیاشون. برای اونها هم بیزار شدگی. میلیساها بسیاری هاشون طرفدار رسما اعلان نکنن، لیکن عملا در صحبت های پسی پردگی تنهایی مخفی طرفی دولت گذارن، طرفی دولت تیر نکشوین. برای همین این خیلی مژده خوب است. از مردم دعوت میکنیم که نترسن. کارمندان میلیسا جزئی جدا نمیشده خودی ما هستند. برای همین ما آماده هستیم.
نه که اگر چیکارشون هم کردن بدونن که یعنی که در این همین ما نمیشناسیم در پیشنهادشون نوشتگی نیست که خطی ملتی پس تو نشان بودی در همون وقتی که ملت مردم یگان کار کردنیه تو باید نشان بدی که مردم هم بلسم که من طرف شما من همون فزدگیم یک پرال عمومی باید موندن در کار تو اینکه مردم بفهمن که ها ای یعنی که قطعی ما بوده است. ولی اگر که ایتری دو جشتگی باشه و از رحمان رو حمایت کردی یگان کارد کردن پس عشرت گیلت میگه اذا وقعت نفسك في مكان الحرج لا تلوم الناس بل تلوم نفسك. وقتی تو در یک جای بد موندی وقتی مردم تو را معلوماتت کردن پس مردم معلومات نکرد خودت معلومات که چه وقت در این جای بد قرار داده. یعنی مردم از ملیسا را رنگ خوبشون میبینن امنیتی را رنگی یعنی که چوشکشون میبینن. چی تو فکر داری بازی را بخری بگردی بعد با حکومت آینده بگی که ما خط شما بودم ما شما را احترام داشتم. تو نشان بدی خودت تو نشان بدی که چیکار میکنی بعد مردم بفهمن که تو چیکار کردگی. انا میخواد تو اگر کاری هم کشیدی زن کودک تو آرامانه زندگی میکنه فراموش نکن تو بفهم که کارنامای تو این ملت قدرش میکنه. ما رحمانوف نیستیم ما قدر میکنیم کارنامای تو را. زن پدر و فرزندی تو با مانند انسان زندگی میکنه اگر تو یگان کارم شدی. ولی اگر تو ای طرف رحمانوف کشته شدی بعد زن و فرزندی تو استنتاق شدن و بگن بچه یا که زنی فلانی پس تو مردم معلومات نکرد خود معلومات کی تو خود دقیق رمضان رحمزاده پدرنلت کثیفه که در مقابل همین مردم ملیسا را قرار دادگی مردم همین زنی رمضان رحمزاده را قپانی که بچه شب قپانی و دختری فیونا 180 کیلو شب قپان فکر داری مردم رحم میکنن با رحم نمیکنن او را یگان رئیس مخالفان اجازه دادن نمیتونه دستی مردم در بفهمن اما یگان گپ نیست که ما دروغ گفته باشیم. مراجعتی من به شعبه کارمندای داخلی که همکاری کردستان نام، نسب، نمره تلفن، رسم شما هیچی رسانه‌ای نمی‌شود. مردک برین لفظ دادیم در لفظ ما میستیم به شرطی که شما هم همون عهد و پیمانی که داره ضد ما قرارهای جنایتکارانه سردار و رحمانوف ایدیک و جکی چن و غمنیت اجرا نکنید. برای همین ما آماده هستیم. این برادر دلیل خوجندی میگه که من با ملیسا رحمانوف رحم ندارم. من هم میتونستم با رژیم باشم اما مثل جوگی مسافری به وطنی یعنی که قبول کردم ولی نرفتم قطعی رحمانوف باشم. اینه مردک شیر نرن یعنی من خوجندم من میتونستم که بازی طرفدار رحمانوف باشم یک یعنی برادری فریخته و فهمیده ما ولی مهاجرت قبول کرد ولی غلامی رحمانوف بودن قبول نکرد. خوجندی بفهم رحمانوف را استفاده میبره غربی بفهم استفاده میبره کلوبی بفهم استفاده میبره رحمانوف غیر اویله خودش به هیچ کس رحم نکرده است نمیکنه. میرزاناباد پامیری را توسط میرزاناباد کشت مردم پامیره اخیر به ضررش گردون مرحمت. کلوبی های محترم دانید حاض همین شب و روزها خواهر دختر جنهای دختر جنسی دختر شما در حمام ها از طرف خطای ها به طور گروهی تجاوز شده ایستادند. این همش را اویله رحمانوف ایدیک تشکیل کرده ایستاده است. شما بسیار فریفته نشوید، زود باور نشوید. شما از خطلان زنید ما از سوق زده میریم. خب بدخشی ها معلوم اونو هم آماده به انقلاب همه به انقلاب خانشینی بس خانشینی بس ما میخشنمون میریم نزاشتم میریم با خدا نزاشتم میریم ما بیزار شدگی همون ماسکه هایی که بود که کووید میپشتن همش چی بوده ماسکه اما اینا مورد انمو یک تا نموردیگ میپشید یک تا اچکی میپشید کپکا یکون تا بیت وای کرده بیسبول نه بیت میگیرد میریم میلیسا ها طرفی ما حکومت میریم باید رئیسی حکومت رئیسی ناحیه ها یگون خیلی گابزنان شرط ها نیست آنها استعفاتیان از تمام از کار روان پوره از وظیفه خودشون آزاد کنند
میلیسه هیچ کار نمیکنه. باور کنید من چند نفر میلیسه ها گپ زدیم، اونها بیزار شدگی فلانی آچه گفته حقارت میکنه، نمیفورد به میلیسه ها. بنابر همین همه به انقلاب. درست 100% خدا شما پاداش و مکافات، پاسبان و پاسدار، مواظب و مراقب، سرپرست و سالار باشه. سلامت باشه برادر گرامی، بارک الله، الله حفظتون کنه. خب بله، واقعا هم برادر یعنی که برادر سعود از داخل دیده که کاراشون انجام داده ایستن، نه از داخل میشینن کمک خودشو به اسلام انجام میتید، صحبت میکنن با مردم گپ میزنن. همین چیزا هستن که ما یک کار کرده میتونیم، یعنی میتونه کارهای انجام بده که محمد اقبال در بیرون کرده نمیتونه. محمد اقبال فهمیشه درباره جنایت گپ میزنه، ولی اون مرد میدان از داخل میتونه کارهای انجام بده که نمیتونه یگون کس انجام داده. پس شما هیچ نفر نگه که یگان کار کرده نمیتونه، کارهای میتونن کرده بچه ها که یگان کس نمیتونه او کار رو انجام داده. میگه برادر در مسئله شوکت پرسیده ایستن. در مسئله شوکت یگان وقت درست نکرده بودن برادر شوکت. او یک درخواست دولت تاجیکستان با برادر شوکت اگر یک تا آمده باشه برای ما 3-4 هزار تا تاریخ خط آمده گیره. 3-4 هزار تا یگان گپ نیست. انشالله که یگان گپ هم نمیشه خدا خواهد. اون هم یک چیز هستن که خودشون شرمنده کردنه. اگر گفتی گپ برای گپ زدن برای یگان چی باشه، یگان گپ نیست. ما یگان گپی غیر قانونی نگفتیم. ما گفتیم که ظلم نکنیم، مردم نکشیم، مردم تجاوز نکنیم، زنای شوهردار را تجاوز نکنیم. ما چی گپ غلط گفتیم؟ ما گفتیم شمس الزاده بهرام زنی شوهردار را تجاوز کرده است و ادامه داده است با نام رستم امام علی. ما یگان گپ غلط گفتیم؟ نه، گفتیم که همین کار کرده است. یکی باید که دستش یا لینچه بند بدوزن برن پدن حالتا. یعنی که مو چی غلط گفتیم؟ یا قفلانبای نتری ظلم دورا گفتیم نتری کار کرده سی. گفتیم جمعه شریفزاده رئیس اسفره مردم نتری پرابلم کرده است، فریب کرده است، نتری پول جمع کرده است، نتری کار کرده است. چی غلط گفتیم؟ گفتیم حسن ظلم نکرد، گفتیم رستم ظلم نکرد، گفتیم سامان این کار غلط نکرد. چی غلط گفتیم؟ وقتی که آدم گپی درست گپ میزنه، گپ گفتن یعنی که مردم فهموندن یگان گفتی گپی غلط نیست. خب 2 ساعت و 16 مینوت برنامه ما ادامه دارد و اگر برادرانی که بخواهند صحبت کنند پس مرحمت ما انشاءالله که گوش میکنیم برادران. اگر که گفتی گپا تمام باشد خب ما برنامه منم به پایان میرسونیم و دیگر انشاءالله که ادامه برنامه ها در برنامه های گوناگون دیگری که در اصلاح مدیا هست انشاءالله که تقدیمتون میگردد. در پادکست با شبکه اصلاح کوتاهی نکنید. که امروز 80 نفر بود، ماشاءالله امروز 95 نفر، یعنی که زیر 100 نفر یعنی که پادکست با اصلاح کردن، یعنی 600 نفر در همین هفته یعنی که به اصلاح یعنی که پادکست کردن اصلاح مدیا. پادکستتون رو بکنید. او هر کاری که الله سبحانه و تعالی هیچ کار به حکمت نمیکنه. هر کسی که ایمان داره به حکمت الهی ایمان باید داشته باشه. پادکستی که تلفنش گم شده برآمدگی رفتگی همچون نو شده برای ما پادکستی که رئال فعاله که میتونه کار کردن لازمه. برای چی؟ برای مرد شدن در کار. تو بخوای نخوای رحمان و زیدی تا رحمان و ترا همچون ویش استفاده باید بره. تو پل بتی باید تو کار کنی روی کنی تو اینکه اویله او زندگی کنه. و هم بخاطر تو ویش نیستی، تو انسانی. متى استعبدتم الناس وقد ولدتهم امهاتهم احرارا. ای که مردم شما غلام کرده که مادراشون اونها را آزاد به دنیا آورده. تو آزادی، تو فرزندی آزادی این سرزمینی. اما خاطر خودت غلام فکر نکرد. تو غلام نباید باشی. تو باید فرزندی آزادی همین سرزمین و مانند فرزندی آزاد باید گپ تا گفته بتونی، کار تا کرده بتونی، تماس تا گرفته بتون، گپ تا شکایت تا همه چیزی که هست تو باید انجام داده بتونی. به همون خاطر هیچ وقت شما و خدا قسم چیزی که پرسموتر که در اصلاح مدیا از ویدیوهای کوتاه یعنی که تو 3.5 میلیون پرسموتر در یک ماه گرفته است، یعنی که اصلاح 1.5 میلیون پرسموتر داشت. برای چی؟ به خاطر اینکه خوب دیگر مردم بسیاری بعد زیر فشار قرار داشتن. یعنی الحمدلله هیچ کار الله به حکمت نمیکنه. همه کار الله به حکمته. همه کار الله به حکمته و حکمت الله بالغه. امکان نداره که حکمت الله یعنی که غلط برای ما باشه. چون که ما ایمان داریم و خیر و شر
همش از جانب الله. هر کاری کشید الله از ما بهتر و خوبتر میدونه. عسى ان تكرهوا شيئا فهو خير لكم وعسى ان تحبوا شيئا فهو شر لكم والله يعلم وانتم لا تعلمون. همه کار مدرس الله است. هیچ وقت ما گمانی بد به الله مون نداریم و الله مون به همه چیز قادر و توانو میدونیم. هر کاری که میکنه او با منفعت ما. اگر الله یعنی که یک در ببنده به حکمت در دیگر برامون میکشوید که این پس برای ما بهتر و خوبتر است. ما هیچ چیز نمیدونیم. اگر چند فکر میکنیم زحمت کشیدی، هیچ وقت الله اجر محسن از بین نمیبره. کاری که انجام دادیم الله و هم مؤمنا دیدن. دیگر مهم نیست که او باید باشه همه وقت. کسی که میخواد ببینه در اصلاح تیوی گوگل میذاره تماشاش میکنه. چی مشکلی؟ هیچ مشکلی نیست. پس کجاش مشکل است؟ همه چیز هست، همه کارمون انجام داده ایم. کارمون به شکل پیش ادامه داره. همون ظالمه، همون برنامه ادامه داره. یگان سری موی کم نشده است. یگان کاری اگر خود اینجا برنامه یعنی که به شکل باشد که مهم صحبت کردن، ما ساعت ها میشنیم صحبت میکنیم. ما از صحبت کردن، از گپ زدن، از فهموندن، از یعنی که تبلیغ حق و واقعیت هیچ وقت خسته نمیشیم. خستگی من همون وقتی که یعنی که جان از بدنم ببره، روح انا همون وقت من باید تمام دیگه. ولی تو او وقت امکان گپ زدن دارم، امکان کار کردن دارم. یعنی که همه چیزی که میتونم برای ملت انجام داده هستم. فهماندن ملت مردم در مورد ظلم رحمان و ستم رحمان پس کار ما انجام داده هستم. پس هیچ وقت در این کاری که انجام میدیم نه خستم و نه خستگی را میپذیرم و نه چیزی هست که من بگم که نه من این مسئله را یعنی که کار انجام داده هستم به این شکل است و اون شکل است. کاری من به خاطر الله هست و الله اجری که برای ما میتیه الله سبحانه و تعالی خودش یعنی که اجرش برای ما نصیب و روزی کند. خوب بیننده عزیز گرامی، در اصلاح لایف هم پادپیسات کنید. 1600 چند نفر شد و در اصلاح میدیا هم پادپیسات خودتون انجام بدید. در تلگرام اصلاح یعنی که پادپیساتتون انجام بدید و اینو شکل و کارهای هست که ما و شما میتونیم یعنی که به شکل‌ها و کارهای خودمون ان شاء الله پیشرویمون ان شاء الله ما خودمون یعنی که خداوند تغییر نمیده. هیچ قوم میره مگر که قوم خودش تغییر نده. تغییر دادن خودت تو به همین حالت غلامی به حالت آزادی ببر. تغییر خداوند تغییر نمیده. هیچ قوم میره مگر که قوم خودش نخواد تغییر بخوره. تغییر که خوردی دادی خودت تغییر میخوری. تغییر که ندادی خودت تغییر نمیخوری. و اون خاطر یعنی که قضیه را باید به شکلی که لازم است تو یعنی که انجام بدی. پس وظیفه ما تو چی است؟ عمل کردن و قبول از جانب الله است و فهمیش از جانب الله در سر مردم و ملت است. اگر صادقانه گپ زدیم، صادقانه کار کردیم، ملت هم خداوند قلب‌هاشون را باز میکند و با گوش‌های شنوا میشنوند و واقعیت‌ها را ان شاء الله که به خوبی میفهمند. خوب بیننده عزیز گرامی، دیگر از این برنامه‌مون بیشتر ادامه نمیدیم و امیدواریم که ان شاء الله کارهایی که باید انجام بدیم برادرانی که 1250 یورو که کارگر یک معاش کارگر ممکن نبود روزی 8 معاش 3 تقسیم کرده شود یعنی که باید پرداخت شود اون و 30,000 یا 31,000 330 یورو است یعنی 30,500 یا 30,600 روبل است. همین است. 1250 به خاطر همون کارمندی که باید معاش بگیرد و کاری که انجام میدهد 400 تا 500 یوروش پولی ای است. به خاطر چی منتج نوارای کشخیلی که برنامه سیمی کرده دیده برنامه نوالی فردا یا پس فردا برنامه همدانی رو میبینید در کلاتا یا اینکه برنامه دیگری که میبینید توسط همون میبینید خیلی برنامه رو خشلو زیبا میکنه. اما خاطر زحمتونه ببینید. یک بیزنسمن میتونه بگه که من یعنی که 3 ماهش با کلا میگیرم یگام بار دیگه میره نمیگیم یک تگیش میگم من 2 ماه با کلا میگیرم همین برادرم معاش میدیم. کاری که نه تا اینکه ما بتونیم کارمون پیش بریم. خوب بیننده عزیز گرامی، برنامه ما با پایان رسید. سبحانك الله و بحمدک اشهد ان لا اله الا انت استغفرك و اتوب الیک. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.